دوستای عزیز و مهربونم. سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. منظورتون چیه بیبی جون؟ بیبی جون زیر لب استغفراللهی گفت و با تردید پرسید. میگم بیبی، یعنی یه وقت خدای نکرده زبونم لال شیطون نرفته باشه تو جلدت، یا خدای نکرده کسی گولت نزده باشه. با تعجب گفتم بیبی جون، شما منو اینجوری شناختی؟ من اینجور آدمیم؟ رو ترش کرد. خوبه حالا، دور بر ندار، بالاخره آدمی زاده، ممکنه خطا کنه. تو هم که جوونی و کم سن و سال. منم پرسیدم تا خیالم راحت بشه. فقط ببین فریما، خوب به حرفای من گوش بده. وسط حرفمم نپر. بذار حرفمو بزنم، بعد هر چی دوست داشتی بگو. لب گزیدم و با دلخوری نگاش کردم. آقات با شوهر خواهرات پا شدن رفتن خونه عمت. حسابی هم از خجالت اون عماد بی پدر در اومدن. هم به خاطر کتکایی که به تو زدن، هم به خاطر رسوایی که عمت به بار آورده. زنی که یه نادون انگار عقلش بار سنگ برداشته که دم صبح تو شلوغی روز تو رو برداشته و با این وضعیت انداخته جلوی خونه آقات. هدفش مشخص بوده. بابت کینه‌ای که از سالها قبل از آقا جونه داشته می‌خواسته انتقام بگیره. تو هم که از اقبال خوشت همون اول کاری خوب گزکی دست این زنی که دادی. ببین فریما، آقا تک رفته قشون جمع کرده و عماد و کتک زده، به خاطر حفظ آبروش بوده. میخواسته دوست و دشمن بفهمن که دخترش پاک بوده و عمت و پسرش خطا کردن. من نمیگم کارش درست بوده یا خطا. تو این شرایط بهترین کار شاید همین بود. اینجوری که آقات پشت در اومده، دهن مردم بسته میشد. الانم برای اینکه این شر بخوابه باید اجازه بدی قابلی که مورد اعتماد خودمون هست بیاد و تو رو معاینه کنه تا این ماجرا انشاءالله ختم به خیر بشه. با نگرانی گفتم اما بیبی جون، قابله که منو معاینه کرد، ولی به خدا من کاری نکردم. نمیدونم اون قابله چرا درست تشخیص نداد. بیبی جون کلافه بود. معاینه کردن اون سغرای ننه مرده به درد خودش میخوره. میگم بیگم خانم بیاد. درسته پیر شده، اما حرفش بین این مردم اعتبار داره. خیلی سال دست از این کار کشیده، اما به خاطر من میاد. تو هم لازم نیست بترسی. بیگم میاد تا پاک بودن تو رو تایید کنه و دهن این مردم یاوه‌گو رو ببنده. عمه محتاج و خانم جونت هم میاد. اینجوری بهتره. با ترس گفتم مگه آقا جونم نمیخواد طلاق منو از عماد بگیره؟ پس چه لزومی داره که عمه محتاج و خانم جون بیان اینجا؟ اصلا چه لزومی داره که دوباره قابل خبر کنی؟ بیبی اخ میکرد. تو زن عمادی فریما. روزی که نامزدش بودیم نمیتونستی به راحتی نامزدی رو به هم بزنی. چه برسه به الان که زن عقدی و رسمی شی و یه شب رو باهاش گذروندی. طلاق بگیری بیای بشینی ور دل ننه و آقا جونت که چی؟ که تا عمر داری بشی نوکر خواهرات. میدونی که توی این ده کسی به یه دختر بیوه که این رسوایی رو به بار آورده نگاه هم نمیکنه. میخوای تا عمر داری تنها بمونی و با حسرت بشینی بزرگ شدن بچه‌های خواهر و برادراتو نگاه کنی؟ بعد فکر کردی ننه آقا تا ابد زندن و ازت حمایت میکنن. اون روزایی که من میگفتم این وسط نباید سر بگیره، واسه همین روزا بود. واسه این بود که این روزا رو میدیدم. اما کی به حرف من گوش میداد؟ با بغض گفتم بیبی جون، ندیدی چه بلایی به سرم آوردن؟ شب اول عروسیم عین بیک سکارا کتکم زدن. بهم تهمت زدن. تا خود صبح توی سرمای هوا توی حیاط موندم و یخ زدم. بعدم که تو شلوغی روستا منو آوردن اینجا تا انگشت نمای همه مردم ده بشم. بعد شما میگی باید باهاش زندگی کنم؟ بیبی سری تکون داد. واسه همین میگم باید باهاش زندگی کنی فریما. آبروی چند ساله آقاتو نمیتونی با خودخواهی از بین ببری. الان برگردی ور دل ننه آقات، مردم چی میگن؟ میگن حتما مائده درست میگفته. حتما دخترشون عیب و ایراد داشته که خانواده شوهرش نخواستنش. 100 بارم آقات برای حفظ غرورش بره عماد و خونین و مالین کنه، چیزی تغییر نمیکنه. حرف مردم بلای جون همه میشه. خواهرات باید تا عمر دارن چوب این رسوایی رو بخورن که عمد با کم عقلی خودش به بار آورده. ننت نمیتونه تو در همسایه و فامیل آشنا سرشو بلند کنه. آقات باید خونه نشین بشه تا کمتر سنگینی نگاه مردم بهش فشار بیاره. برادرها تا عمر دارن باید سرشون زیر باشه. اما وقتی برگردی، وقتی بیگم پاک بودن تو به همه بگه و تو با عزت و احترام برگردی خونه شوهرت، دهن این مردم یاوه‌گو هم بسته میشه. آبا که از آسیاب افتاد، اون وقت تصمیم میگیری زندگی تو با این مرد ادامه بدی یا ندی. خدا رو چه دیدی؟ شاید ما تو این بی‌آبرویی نقشی نداشته باشه. شاید ننه از خدا بی خبرش تنهایی نقشه کشیده. با غصه رو گرفتم از بیبی جون. منو بگو چه خوش خیال بودم. خیال میکردم طلاقمو از عماد میگیرن و منم برمیگردم توی این خونه سر درس و مدرسم.
میدونستم طلاق توی اون سن با اون همه رسوایی یعنی تنها شدن تا ابد. اما واقعا واسم مهم نبود. تو اون سن و سال فقط دلم میخواست درس بخونم. نه دوست داشتم با کسی ازدواج کنم، نه حسرت شوهر کردن این و اونو میخوردم. بیبی جون که سکوت و دلخوری منو دید از جاش بلند شد. بعد نهار عمت و خانم جونت میان. بیگمم خبر میکنم تا این قائله ختم به خیر بشه. فقط فریما، من به خاطر اعتمادی که به تو دارم بیگمو خبر میکنم و بازم میگم اگه یه وقتی زبونم لال خدای نکرده طوری شده، اتفاقی واسط افتاده که کسی خبر نداره، به من بگو. جوابشو ندادم. پشتمو بهش کردم. دلم شکسته بود. از همشون. از آقا جونی که خیال میکردم فقط و فقط به فکر منه و حالا که خوب فکر میکردم میدیدم بیشتر به فکر آبروی خودش بوده. از بیبی جونی که به هم اعتماد نداشت و از ننه‌ای که فکر و ذکرش تنها موندن و بی‌شوهر شدن دخترش بود. نه حال روزم براش مهم بود و نه آرزوهایی که تو سر داشتم. نمیدونم. شاید من خیلی خودخواه بودم که توی اون شرایط فقط به خودم فکر میکردم. شاید خیلی بچه بودم و هنوز نمیدونستم عاقبت اتفاقی که افتاده چیه. نمیفهمیدم آبرو یعنی چی. نمیفهمیدم وقتی بیبی جون میگه این آبرو رو به سختی جمع کردم و نمیشه یه شبه به بادش داد یعنی چی. با اصرار رنا که هنوزم خونه آقا جون مونده بود و دلش نیومده بود تنهامون بذاره، به سختی چند لقمه از ناهاری که ننه درست کرده بود و خوردم. غذایی که برام مزه زهر میداد. همش نگران معاینه قابله بودم. دلم میخواست چشم ببندم و اون روز نه زودتر تموم بشه. سرمو گرم کتابی کردم تا زمان زودتر بگذره. هرچند اصلا نمیدونستم چی میخونم. حوالی 4 عصر بود که رنا هر زده وارد اتاق شد. با دیدنش دست باچه از جام بلند شدم. کمی دست کرد و گفت اومدم فریما. عمه مهتاج و عمه مائده و خانم جون و بیگم خانومو میگم. لرز افتاد به جونم. رنا سری کنارم نشست. نه ترس قربونت برم. رنگ به صورت نداری. به سختی لب باز کردم. اگر بیگم خانومم بگه دختر نیستم چی؟ رنا، من دیشب با عماد بودم. بیگم خانوم چطور میتونه بفهمه که قبلش با کسی بودم یا نه؟ رنا شونه‌ای بالا انداخت. لابد میفهمه دیگه. تو نگران نباش. طلایی که پاکه چه منتش به خاکه. من که به دلم افتاده الان عمه‌ها حسابی کنف میشن. تو فقط حرفش با ضربه‌ای که به در خورد قطع شد. اول بیبی جون وارد اتاق شد و بعد عمه مائده و عمه مهتاج و خانم جون و بیگم خانم و ننه. سمت راست صورت عمه مائده کبود بود. اخماشم حسابی در هم بود و حتی یه نیم نگاه هم بهم نکرد و حق به جانب گوشه اتاق نشست. بیبی جون نگاهی به جمعیت انداخت و با اخ گفت میخواید برید در و همسایه رو هم خبر کنید. چه خبره؟ یالا همه برید بیرون. فقط کوکب خانم بمونه که بعد حرف و حدیث در نیاد. منظورش از کوکب خانم جونم بود. عمه مائده خواست اعتراض کنه که بیبی جون با تلخی گفت مائده خانم، شما به اندازه کافی وظیفه عمه بودن و مادر شوهر بودنت رو به جا آوردی. بیشتر از این بخوای زحمت بکشی والا که ما شرمنده میشیم. بعدم با حرص نگاهی به ننه انداخت. نشستی چی رو نگاه میکنی عفت؟ مهموناتو ببر تو نشیمن تا کار بیگم تموم بشه. از بیبی جون ممنون بودم که همه رو بیرون کرد. تنها کسی که حریف عمه‌ها میشد خودش بود و بس. ننه و رنا به همراه عمه‌ها بیرون رفتن. بیبی جونم با خانم جون گوشه اتاق نشستن. از ترس داشتم پس میافتادم. اگر بیگم خانومم حرفای سغرا خانومو تکرار میکرد من میمردم. یعنی دیگه اون وقت هیچ راهی نبود تا بتونم ادعامو اثبات کنم. با ترس و لرز دراز کشیدم. ملحفه سفیدی روی پاهام کشیدم و در حالی که داشتم پس میافتادم چشمامو بستم و تو دلم 1000 جور نظر و نیاز کردم تا سربلند بیرون بیام از این امتحان. چند لحظه طول کشید تا بیگم خانم کارش تموم شد. آهسته چشم باز کردم. لبخند مرموزی روی لبش بود. بیبی جون دیگه طاقت نیاورد. چی شد بیگم؟ بیگم خانم ابروی بالا انداخت و با لحنی خاص گفت دختره. نیمخیز شدم و با بهت نگاش کردم. خانم جون که انگار از شنیدن این جواب هیچ خوشش نیومده بود اخماشو در هم کشید. یعنی چی دختره؟ این دختر دیشب شب زفافش بوده. چطور ممکنه؟ بیگم خانم بی‌حوصله از جاش بلند شد. منم سری لباسمو پوشیدم و گوشه‌ای کس کردم. بیگم خانم با صدای بلندی رنا رو صدا زد. دختر، آفتاب لگن بیار من دستامو بشورم. طولی نکشید که رنا و پشت سرش عمه مائده و مهتاج و ننه وارد اتاق شدن و همه منتظر بیگم خانمو نگاه می‌کردن. بیگم خانم رو به خانم جون کرد. من میگم دختره یعنی دختره. من اینجور چیزا رو زیاد دیدم. نزدیک 40 سال کارم همین بوده. این دختر تا زمانی که زایمان نکنه همین جوریه. چه یه شب با شوهرش باشه چه 1000 شب. شب زفافم خونریزی نداشته چون اتفاقی نیفتاده که خونی بیاد.
بعدم پوزخندی زد و رو کرد به عمه مائده. اصلا شاید پسرتون عیب و ایرادی داره که نتونسته کاری بکنه. وگرنه این دختر سالمه. اینو که گفت عمه داغ کرد و با اعتراض از جاش بلند شد. الکی عیب رو بچه من نذار بیگم خانم. اصلا از کجا معلوم شما هم دستی نکرده باشید. اینو که گفت بیگم خانم حسابی جوش آورد. دستشو با حوله‌ای که رنا بهش داده بود خوش کرد و عمه رو خطاب داد. بفهم چی میگی مائده. من اون سغرای ننه مرده نیستم که هر کی 4 قرون پول گذاشت کف دستم دهنمو باز کنم و هر مزخرفی رو به زبون بیارم. خدا رو شکر میکنم توی این 40 سالی که کار کردم حتی یه بارم به دروغ حرفی نزدم. انگار یادت رفته من کیم. الانم اگر اومدم به اصرار بیبی زینب بوده. هر کی هم حرف منو قبول نداره میتونه این دختر رو برداره ببره شهر پیش هر طبیبی که دوست داره. اگه حرفی غیر از حرف من زد اون وقت توف بندازید تو صورت من. عمه مائده کمی خودش رو جمع جور کرد و ننه با ذوق دست انداخت دور گردنم و محکم گونه‌مو بوسید. خدا رو شکر که نتونستن دخترمو بی آبرو کنن. خدا خودش از سر تقصیراتشون بگذره که قصد بردن آبروی ما رو داشتن. بعدم با قیز نیم نگاهی به عمه انداخت. عمه مائده که دیگه حرفی واسه گفتن نداشت شادرش رو روی سرش انداخت و رو به من گفت نشستی واسه چی؟ پاشو حاضر شو برگردیم خونه. با تعجب به بیبی جون نگاه کردم. بیبی جون سری تکون داد و اول بیگم خانومو بدرقه کرد و بعد برگشت توی اتاق. روز اولی که اومدید خواستگاری این دختر کسی منو آدم حساب نکرد که بخواد ازم صلاح و مشورت بگیره. اما امروز که من اینجام بهت میگم مائده خیال نکن قابله رو آوردیم که خیال خودمون راحت بشه. همه ما مثل چشممون به فریما اعتماد داشتیم. دختری که زیر دست من بزرگ شده باشه هرگز خطا نمیکنه. قابله رو آوردیم تا دهن یاوه‌گوها بسته بشه که خدا رو شکر با حرف بیگم بسته شد. الانم دختر رو از سر راه نیوردیم که همینجوری الکی بدیمش دست شما که بخواد هر بلایی که دلتون میخواد سرش بیارید. عماد اگه زنش رو میخواد پا میشه میاد اینجا میافته به دست و پای زنش و طلب بخشش میکنه. آقای این دخترم شرط و شروط جدید رو به عماد میگه. اون وقت ببینم اصلا این دختر خودش راضی به برگشت میشه یا نه. دیدن قیافه پر از خشم عمه دلمو خنک کرد. عمه مهتاج ابروی بالا انداخت و با حالت مسخره‌ای گفت والا خدا بده شانس مائده. روز اول بهت گفتم این دختر به درد پسرت نمیخوره گوش نکردی. حالا اینم تاوانش. بکش. بیبی جون کنارم نشست و با بیخیالی لب زد. حالا نمیخواد اینجا جلسه بگیرید. برید شب که مردا برگشتن بیایید خونه اون وقت سنگامونو وا میکنیم. عمه مائده که خواست دنبال خانم جون از اتاق بزنه بیرون ننجون با لبخندی گفت مائده خانم. عمه به سمتش برگشت. بیبی جون خیره شد بهش. من که میگم پسرتو حتما به یه طبیب نشون بده. عمه رو ترش کرد. طبیب برای چی؟ بیبی جون که معلوم بود به زور داره جلوی خندش رو میگیره ادامه داد. دختر دست گلمون رو که عین فرشته ها میمونه دادیم بهش. منتها معلوم نیست چه عیب و ایرادی داره این شازده پسرت که نتونسته کاری کنه و دختر ما هنوز دختر مونده. مائده من که میگم لابدای بس پسر توئه. بعد از پخش شدن خبری که الان بیگم به ما داد الانه که چوب بیفته تو ده. میگن لابد عماد مردونگی نداشته که زنش بعد شب زفاف هنوز زن نشده. شک نداشتم که اگه کارد میزدن خونه همه در نمیومد. چنان عصبانی بود که از شدت عصبانیت اعضای صورتش میلرزید و من عجیب از دیدن این حال و روزش دلم خنک میشد و اگه از عکس العمل بیبی جون نمیترسیدم میپریدم و محکم ماچش میکردم. اما این ماهی از آب بیرون افتاده چند باری دهنش رو باز و بسته کرد و در نهایت با خشم در اتاق به هم کوبید و بیرون رفت. با رفتنش رنا پرید و محکم بغلم کرد و ذوق زده زیر گوشم پیش زد. دیدی گفتم به دلم افتاده عمه خانم قراره کنف بشه. ننه از رفتن عمه ها و خانم جون که مطمئن شد با نگرانی گفت پس حرف سغرا چی؟ اگه مائده دوباره همونو بهونه کنه چی؟ ننجون بعد از کمی فکر کردن ننه رو خطاب داد. خیر نبینه اون زن که فقط برای درست کردن شر و بی‌آبرویی به درد میخوره. آخه کی به حرف اون زن گوش میده تا وقتی بیگم هست؟ تو نگران نباش عفت. فعلا بشین با این دخترت حرف بزن تا بفهمه ما هر چی جلوی عمش گفتیم برای بالا بردن ارزش خودش بوده و در نهایت باید برگرده خونه شوهرش. رنا معترض شد. نمیشه که بیبی جون. برگرده که دوباره حسابش بدن. بیبی جون از جاش بلند شد. بچه دار شدی و عاقل نشدی رنا. بعدم بدون اینکه جواب درستی به رنا بده از اتاق بیرون رفت. با غصه رو به ننه کردم. ننه آقا جون چی میگه؟ اونم میگه باید برگردم. ننه کمی دست کرد. چی بگم والا ننه؟ همه چی به هم ریخته. عماد افتاده تو رخت خواب. عمت کینه کرده و مشخصه نمیذاره آب خوش از گلوی تو پایین بره.
اما نرفتنتم به ضرر خودته. اینجا روستاست. خودتم قوانین روستا رو بهتر از هر کسی میدونی. خوب میدونی که دختر بیوه و مطلقه هیچ خواستگاری نداره. بمونی ور دل ما تا کی؟ ته تهشم یه زن مرده یا یه پیرمرد از دور و اطراف میخواد واسط بیاد. هر آدمی مادر همدم میخواد. رنا ادایی در آورد و با هرس گفت: همدم، نه یکی این اعماد که بشه بلای جون آدم. ننه تشری بهش زد. پریدم تو حرفشو گفتم: کینه عمه از آقا جون بابت چیه ننه؟ اون روز چی میگفت؟ ننه خواست سفره بره. که اصرار کردم: این کینه زندگی منو خراب کرده ننه. پس حقمه که بدونم. ننه سری تکون داد. چی بگم والا که من فکر نمی کردم مائده هنوز تو فکر اون روزا و اون ماجراها باشه. 35-6 سال قبل، زمانی که مائده هنوز دختر خونه بود و من نشون کرده ی آقات بودم، یه خواستگار واسه مائده اومد. اهل این روستا نبود. از هم دوره‌ی آقات تو شهر بود. با هم درس خونده بودن. اومده بود دیدن آقات، اونجا مائده رو دید و ازش خوشش اومد. رفت و 3 ماه بعد با خانواده‌ای که به سختی راضیشون کرده بود، اومد واسه خواستگاریش. اما 1 ماهی بود که مائده نشون کرده یه پدر اعماد شده بود. مائده خیلی تلاش کرد نامزدی رو به هم بزنه. امیدش به آقات بود. انتظار داشت اون پشتش رو بگیره. مخصوصاً که خواستگارش دوست و رفیق آقات بود. من نمیدونم چرا، ولی هرچی که بود آقات پشت رفیقش در رنگ اومد و اتفاقاً پافشاری کرد زودتر مراسم عروسی مائده برگزار بشه. اون موقع‌ها عمه مهتاجتم با شوهرش به مشکل خورده بود. اگه مائده عروسی رو به هم میزد و مهتاجم زندگیش خراب میشد، اسمشون سر زبونا میافتاد. آقات اونقدر پافشاری کردن تا مائده زودتر از موعد عروس شد و داغ اون عشق موند به دلش. عروسم که شد تا مدت‌ها رفتار خوبی با شوهرش نداشت. تو جمع مدام تحقیرش میکرد. روی خوش بهش نشون نمیداد. زنیت خرجش نمیکرد. حتی میگفتم بعد از شب زفاف تا چند وقتی کش خلقی میکرده و اجازه ی همبستری به شوهرش نمیداده. اما بعد از تولد دختر اولش عمت کم کم سر عقل اومد و به خیال ما دلش گرم زندگی شد. اما درست تو روزایی که عمت دختر دومش رو تازه به دنیا آورده بود و آقا جون دیگه خیالش راحت بود که مائده زندگی خوبی داره و عذاب وجدانش داشت از بین میرفت، شوهر مائده تصمیم گرفت زن دوم بگیره. و در جواب اعتراض آقاتم گفت چندین سال خواهرت خون منو تو شیشه کرده. منو آدم حساب نمی‌کرده و حتی با هم کلامم نمی‌شده. الانم که 2 دختر تو کاسه من گذاشته و هیچ پسری برام نیاورده. پس نوبت منه که سرش تلافی کنم. بعدم رفت یه زن از عشایر گرفت و کم کم مائده رو از اون خونه بزرگ فرستاد تو 2 اتاق تو در تو و اون خونه رو داد به زن جدیدش. خودشم که دیگه میدونید. بعد از تولد عماد فقط برای دیدن بچه‌هاش به خونش سر میزنه. مائده هم حتما آقاتون رو مقصر این جریانا میدونه. با تعجب گفتم: یعنی به خاطر این ماجرا داره منو اذیت میکنه؟ چطور این همه سال خودشو خوب نشون داد؟ چطور میتونست این همه سال نقش بازی کنه؟ ننه سری به نشونه تأسف تکون داد. چی بگم والا؟ از آدمی زاد 2 پا هر چیزی بگی برمیاد دخترم. خدا خودش رحم کنه. مائده بد جور کینه‌ایه. باور میکنی من خودم بعد از این همه سال هنوز مائده رو درست نشناخته بودم؟ نمیدونستم اینقدر کینه‌ایه. حتما چون اون موقع‌ها آقاد نذاشته به مراد دلش برسه، حالا میخواد با اذیت کردن تو دل خودش رو خنک کنه. مائده سالهای زیادی رو تو سختی گذرونده. تا همین چند سال قبل یادتونه که تو همون 2 اتاق تو در تو زندگی میکرد. عماد آقاشو مجبور کرد این خونه رو براشون بسازه. چی بگم والا؟ خدا کنه به همین کارا راضی شده باشه و از خر شیطون اومده باشه پایین و دیگه نخواد بیشتر از این تو رو اذیت کنه و زندگی تو از هم بپاشونه مادر. بعد از شنیدن حرفای ننه تا چند ساعت تو فکر بودم که عمه چطور تونسته بود این همه سال آتیش انتقامو تو دلش روشن نگه داره و اونقدر خوب رفتار کنه که هیچ کسی ذره‌ای بهش شک نکنه. دلم میخواست میتونستم برم و به همه اهل خونه بگم دلم نمیخواد هرگز به اون خونه برگردم. اما خودمم خوب میدونستم که آبرو توی ده ما حرف اول و آخر رو میزنه و هیچ راهی نیست و دیر یا زود باید برمیگشتم به اون خونه. خصوصا با رسوایی که عمه بار آورده بود باید برمیگشتم تا به قول بیبی جون آبروی خانواده‌مو بخرم تا ببینیم بعدش چی میشه. 1-2 روزی گذشت تا کمی بهتر شدم و تونستم به ظاهر به روال عادی زندگی برگردم و با اصرار خودم برگشتم به مدرسه. با کمک سعیده درسای عقب افتادم و جبران کردم. بچه‌ها کلی ازم سوال داشتن. دلشون میخواست از ماجرا سر در بیارن. اما به توصیه ننه سکوت کرده بودم و جواب کسی رو نمیدادم.
ننه میگفت بهتره دیگه از این ماجرا حرفی نزنی تا کم کم اسمت از روی زبون مردم بیفته. چند روزی از مدرسه رفتنم میگذشت. توی اون مدتم هیچ خبری از عمه و عماد نشده بود. هرچند که من دلم میخواست هیچ وقت هیچ خبری ازشون نمیشد. یه روز از همون روزایی که به مدرسه میرفتم، موقع برگشت از دور همون آقا معلمو دیدم. داشت با چند تا پسر دیگه صحبت میکرد و میخندید. به سختی نگاهمو ازش گرفتم و حواسمو دادم به سعیده که سعیده یه دفعه با هیجان گفت: وای فریما، یه چیزی یادم اومد. با حرص گفتم: چرا داد میزنی سعیده؟ میخوای عالم و آدمو خبر کنی؟ چی شده؟ سعیده خندید و آهسته زیر گوشم گفت: همون موقعی که عمتون کارو باهات کرده بود، 1-2 روز بعدش وقتی داشتم میرفتم مدرسه، این آقا معلم سد راهم شد. شانس آوردم کسی ما رو با هم ندید. فریما، باورت میشه اومده بود سراغ تو رو بگیره؟ گفت دوستت کجاست؟ چی به سرش اومده و اینطور سوالا؟ متعجب نگاش کردم. خب تو چی گفتی سعیده؟ سعیده شونه‌ای بالا انداخت. چی باید بهش میگفتم؟ گفتم صدقه سر تو و مزاحمتات حسابی اذیت شده. کلی هم بهش توپیدم که دیگه سمت ما نیاد. حواسمون دردسر درست نکنه. حرف سعیده تموم نشده بود که آقا معلم از دور ما رو دید و چند ثانیه‌ای بهمون خیره شد. و لبش به لبخند باز شد و از دور سری تکون داد و سلام کرد. سری دست سعیده رو گرفتم و غرزته که راه افتادیم گفتم: زود باش بریم. الانه که بیاد جلو و دوباره یه ماجرای جدید واسم درست کنه. به سختی سعیده رو با خودم همراه کردم. سعیده مدام زیر گوشم حرف میزد. ولی حیف شدی فریما. اگه یکم صبر میکردی شاید این آقا معلمه میومد خواستگاریت. از من میپرسی، میگم عاشقت شده. منتها وقتی اومد سر وقتت که مرغ از قفس پریده بود. تازه من خیلی تعریفش رو شنیدم. پسرم هم شاگردشه. میگه خیلی حالیشه. خیلی هم خوش اخلاقه. میگفت بهترین معلمیه که تا حالا داشتیم. کلافه شدم و با همون کلافگی رو کردم به سعیده. تو رو خدا بس کن. من همینجوریشم هیچ غلطی نکردم و 1000 جور انگ خوردم. حالا فکر کن بخوام حتی به همچین چیزی فکر کنم. سعیده شونه‌ای بالا انداخت. اصلا به من چه فریما؟ ولش کن. بیا در مورد درس و مدرسه خودمون حرف بزنیم. آهی کشیدم و سری تکون دادم. اما دروغ چرا؟ فکرم درگیر اون مرد شده بود و هیچ جوره نمیتونستم از فکرش بیرون بیام. هر چقدرم به خودم نهیب میزدم بیفایده بود. گاهی وقتا هم به حرفای سعیده فکر میکردم و دلم غنج میرفت و بعد از خودم بیزار میشدم. میدونستم حتی اجازه ندارم به مرد دیگه‌ای فکر کنم. اما گاهی اختیار فکرای آدم دست خود آدم نیست. یادم اواسط دیماه بود. دیگه مطمئن بودم عمه قصد نداره برای بردنم بیاد. آقا جونم هم هیچ حرفی نمیزد. فقط ننه بود که مدام هرس و جوش میخورد و منم با خیال راحت میرفتم مدرسه و امتحانامو میدادم. اون روز تازه از مدرسه برگشته بودم و داشتم تو حیاط با دستای خیس لباس خاکیمو تمیز میکردم که ننه از توی نشیمن دستپاچه وارد حیاط شد و رو کرد بهم و گفت: فریما، برو لباس عوض کن، بیا تو نشیمن. با تعجب نگاش کردم. چیزی شده ننه؟ لبخندی زد. عمت و عماد اومدن. عماد اومده واسه دستبوسی. بودو مادر. رو ترش کردم و با قهر به سمت اتاقم دویدم. منو باش چقدر خوش خیال بودم که فکر میکردم عماد هرگز نمیاد دنبالم. با خودم میگفتم عمه محاله بذاره من برگردم و اگه بخواد منو رسوا کنه تا انتقامش رو بگیره هرگز راضی به اومدنش نمیشه. با اکراه لباس عوض کردم و راهی نشیمن شدم. اخمام حسابی تو هم بود و میخواستم از همون اول حساب کارو بدم دستشون. دیگه نمیخواستم اون فریمای بی دست و پا و بی زبون باشم. میخواستم برگردم به اصل خودم. وارد نشیمن شدم و سلامی زیر لب کردم. عمه مائده با دختر بزرگش سمیرا و دامادش یه طرف نشسته بودن. عمادم با سری پایین نزدیک آقا جون نشسته بود. لب گزیدم و سرمو پایین انداختم. همه سکوت کرده بودن. سکوتی که با ورود بیبی جون شکست. بیبی جون جواب سلام همه رو داد و کنار من نشست. کم پیش می اومد بیبی بیا توی نشیمن ما. میگفت بچه‌های ماهبانو و ترنج چند باری روی فرش پذیرایی نجسی کردن و من به دلم نیست روی اون فرش بشینم. اما پا رو دلش گذاشته بود و به خاطر من اومده بود. دلم گرم شد به بودنش. میدونستم اومده تا اجازه نده کسی منو بی حرمت کنه. بیبی جون گلویی صاف کرد و با طعنه رو کرد به عمه. خوش اومدید. چه عجب که بعد قرنی یادتون اومد که عروستون تو این خونه است. عمه مائده پشت چشمی نازک کرد. والا بچم تا دیروز نمیتونست از جا بلند بشه. خانداییش رسم مردونگی رو به جا آورده بود و بچه من حتی سر کار نمیتونست بره. آقا جون اخ کرد. اونو که حقش بود مائده. خودت هم خوب میدونی.
دستی که به ناحق روی دخترم بلند شه رو قلم میکنم. حالا چون عماد پسر خواهرم بوده بهش رحم کردم. وگرنه اگر کس دیگه ای بود الان سعی و سالم جلوم نشسته بود. تو بهترین حالتش دستش قلم شده بود و با یه دست نشسته بود اینجا. با این حرف آقا جون ناخواسته خندم گرفت. اما سرمو پایین انداختم تا کسی خندمو نبینه. عمه دلخور ادامه داد: بچه من از بچگی پدر به خودش ندیده. من خیال میکردم داییش جای پدرشه. نمیدونستم اونم بچه منو بی پدر دیده و هر بلایی دلش میخواد سرش میاره. حاشا به غیرت شما و به غیرت پدرش. آقا جون بی حوصله نگاهی بهش انداخت. اومدی اینجا چیکار؟ اومدی گذشته رو به هم بزنی و گله کنی؟ که اگه حرف گله و شکایت باشه من اولین نفرم. چون تو دختر منو بی عزت کردی. دختر برادرت رو ماعده. به خاطر کینه قدیمی بی خدا به روی منو بردی. الان اومدی برای گله و شکایت یا اومدی دست عروستو بگیری ببریش سر زندگیش؟ البته بعد از شرط و شروطایی که من میذارم. عمه دندوناشو با حرص روی هم میفشرد. چی بگم داداش؟ اصلا من لال، این شما، این عماد، هر شرطی دارید به خودش بگید. آقا جون نگاهی به عماد انداخت. خونت حاضر پسر؟ عماد بله‌ای گفت. و آقا جون ادامه داد: دست زنتو میگیری میبری خونه خودت. تحت هیچ شرایطی نمیخوام دخترم برگرده تو اون خونه. درسش رو هم همونطور که خودش دوست داره ادامه میده. سنگ جلوی پاش نمیندازی. هر وقت دلش خواست میتونه بیاد اینجا. هر چند روز دلش خواست میتونه بمونه. انگشتت بچه من بخوره اشکشو در بیاری یا کاری کنی که اذیت بشه، اون وقت با من طرفی. اون وقت من نمیذارم آب خوش از گلوی تو پایین بره عماد. عماد چشمی گفت و بی حرف سرشو پایین انداخت. آقا جون تسبیحشو برداشت و با جدیت گفت: معذرت خواهی کن. برای لحظه‌ای فکر کردم با منه. با تعجب نگاش کردم. اما رد نگاهشو گرفتم و دیدم به سمت عماده که دوباره با جدیت تکرار کرد: از فریما بابت کتک ناحقی که خورده، بابت توهینایی که شنیده و آبرویی که به ناحق ازش ریخته شده معذرت خواهی کن. مرد باش و مردونگی تو بهم ثابت کن. جمله آخر آقا جون جوری بود که مشخص بود و حالت تمسخره. احساس غرور کردم. هیچ فکر نمی‌کردم آقا جون همچین کاری بکنه واسم. عماد که از شدت عصبانیت صورتش برافروخته شده بود کمی دست کرد و بعد خیره شد به عمه. عمه کمی خودشو جلو کشید. خان داداش. آقا جون نگاه تندی به عمه انداخت. حرفم واضح بود ماعده. نیازی به تکرارش نیست. تا عماد معذرت خواهی نکنه و دخترم قبول نکنه اجازه نمیدم فریما باهاتون بیاد. سکوت بعدی همه جا رو گرفته بود. مشخص بود عماد حاضر هر کاری بکنه اما از من عذرخواهی نکنه. اما وقتی دید هیچ کس حرفی نمیزنه با صدای آرومی گفت: معذرت میخوام. آقا جون رو کرد به من. شنیدی فریما؟ شنیده بودم. ننه هم اشاره کرد که بگو آره. اما با لجبازی سر تکون دادم و گفتم: نه آقا جون. آقا جون دوباره نگاه تندی به عماد انداخت. بلند بگو. روز عروسی که خوب صدا تو انداخته بودی رو سرت. همسایه ها میگفتن تا چند تا خونه اونورتر صدای هوار کشیدنت می اومده. عماد دستشو مشت کرد و رگ گردنش بیرون زده بود. دروغ چرا؟ یه آن از این همه عصبانیت ترسیدم از اینکه بعدم بخواد ازم انتقام بگیره. کمی صداشو بالا برد. معذرت میخوام فریما. قول میدم دیگه اینجور اتفاقی نیفته. لبخندی روی لبم نشست. سرمو با غرور بالا گرفتم و نگاش کردم. اونی که باید خجالت میکشید دیگه من نبودم. آقا جون ابروی بالا انداخت. حالا درست شد. آفرین مرد. دفعه آخرت باشه که صداتو به ناحق سر زنت بلند میکنی. ننه برای اینکه میونه رو بگیره سری به سمت مطبخ رفت و خیلی زود با سینی شربت برگشت داخل. به همه شربت تعارف کرد و با ملایمت گفت: ما با هم فامیلیم. گوشت همو بخوریم، استخون همو دور نمیندازیم. بیا یه صلوات بفرستید و این قائله رو ختم کنید. همه صلوات فرستادن. اما عمه بدون اینکه لب به شربتش بزنه اشاره‌ای به دختر و دامادش کرد. ما دیگه رفع زحمت کنیم. بعدم با طعنه رو به ننه گفت: از شما به ما زیاد رسیده عفت خانم. بیشتر از این ما رو شرمنده نکنید. ننه با شرمندگی سرش رو پایین انداخت که آقا جون رو کرد به ننه و گفت: بشین عفت جان. دستت هم درد نکنه. اونی که لیاقت داشته باشه از این شربتی که تو درست کردی میخوره، اونی هم که لیاقت نداره. به اینجای حرفش که رسید سکوت کرد و سری تکون داد و زیر لب استغفراللهی گفت. بعدم رو کرد به من و مادرم: عفت، پاشو همراه فریما برو تا خونشون. خوب نگاه کنید ببینید خونشون چه چیزایی کم و کس داره. یه وقت تو جهیزیه‌اش از ظرف و ظروف و لحاف و تشک و قالی یا بالش چیزی کم نباشه. هرچی کم بود بگو تا با یکی از پسرا بفرستمت بری براشون بخری.
نمیخوام جهازش کم و کسری داشته باشه. فریما، نگران وسایلی که خونه عمت داریم نباش. ترنج و رعنا رو میفرستم تا لباساتو از خونه عمت برات بیارن خونه خودت. عمه مائده با دلخوری گفت: دخترتون چیزی کم و کس نداره از جهیزیه خان داداش. تا وقتی یکی این شما پشتش باشه، چیزی هم کم داشته باشه، کافیه بگه تا براش فراهم بشه. فریما که عین مائده بدبخت بی کس و کار نیست که شوهرش هر بلایی دلش خواست بیاره و مجبور شه سکوت کنه. آقا جون لا اله الا الله گفت و از جا بلند شد. به احترامش ایستادم و نگاش کردم. تا جلوی در نشیمن رفت و مکسی کرد و بعد برگشت به سمت عمه. مائده، توی این 30 سال بارها و بارها بهت گفتم، اما این بار جلوی جمع بهت میگم، بلکه باورت بشه. اون آدمی که مثلا رفیق من بود آدم درستی نبود. من 3 سال میشناختمش. دخترباز بود و اهل 1000 جور کثافتکاری. اینو 1000 بار بهت گفتم. همون سالا هم بهت ثابت کردم تا بلکه دست برداری و سرت گرم زندگیت بشه. اما تو ترجیح دادی چشماتو ببندی رو واقعیت و تو خیال خودت زندگی کنی. اون رفیق شاید برای رفاقت خوب بود، اما به عنوان شوهر اصلا مناسب نبود. آقا جون اینو گفت و از نشیمن بیرون زد. با رفتنش عماد متعجب نگاهی به عمه انداخت. دایی چی میگه ننه؟ منظورش چی بود؟ عمه با حرص از جاش بلند شد و بی توجه به صدا زدنهای ننه با قدمای بلند از کنار بیبی جون گذشت و از پذیرایی بیرون زد. با رفتنش عماد با اخمایی در هم گفت: میشه جوری حرف بزنید من بدبختم بفهمم قضیه از چه قراره؟ بیبی جون بهش تشر زد. لازم نکرده. سرت به زندگی خودت باشه. یه موضوعی بوده مربوط به گذشته ها که تموم شده و رفته. قرار نیست نبش قبل کنیم. با اشاره ننه از جا بلند شدم و پشت سرش به سمت حیاط رفتم. اما عماد هنوز توی پذیرایی بود. ننه دستپاچه کمی دور خودش چرخید و گفت: خب فریما جان، الان میفرستم ترنج و رعنا بیان برن خونه عمت وسایلتو جمع کنن. تو هم چادرتو سر کن بریم خونتو ببینیم چه کم و کسری داره. البته قبلش باید از عماد بپرسم ببینم کلید همراش هست یا نه. ننه که رفت دنبال عماد تا ببینه کلیدو داره یا نه، منم مشغول شدم. چادرمو سر کردم، هرچند که اونقدر بی‌حوصله بودم و دل و دماغی نداشتم که دلم نمیخواست از توی خونه جون بخورم و هیچ شور و اشتیاقی هم برای دیدن خونم نداشتم. خوشبختانه عماد کلید همراش بود و مجبور نبودیم تا در خونه عمه واسه گرفتن کلید بریم. بعد از رفتن مهمونا پشت سر ننه به سمت خونمون رفتیم. یه خونه جمع و جور و نقلی، یه نشیمن کوچیک و 2 اتاق 6 متری. مطبخ و مسترا هم توی حیاط بودن. ساختمون نوساز بود، اما گشتکاری نشده بود و هنوز ظاهر جالبی نداشت. آهی از ته دل کشیدم و نگاهی به خونه لخت و خالی انداختم و گفتم: اینجا که هیچی نداره ننه. ننه نگاهی به اطراف انداخت و گفت: قصه نخور مادر، جهیزیت کامله. خیلی زود جهیزیت رو میاریم و واسط میچینیم. حالا ببین چه خونه ای بشه. چند تیکه لحاف و دوشک و لباساتو که دخترها از خونه عمت میارن. بقیه رو هم فردا صبح میگم دامادا بیارن اینجا. تا چشمتو به هم بزنی مادر، خونت میشه عین دسته گل. ننه سعی میکرد دلمو گرم کنه، اما من هیچ دلخوشی از اون خونه و مردی که قرار بود باهاش زندگی کنم نداشتم. عجیب پشیمون بودم و قصه میخوردم از اینکه اون شب خام حرفای ننه و عمه شدم و خودمو دستی بدبخت کردم. اصلا من کجا و عماد کجا؟ با کار اون شبم که دیگه ازش متنفر شده بودم. انگار حرمت‌ها بین من و عماد از بین رفته بود و همون یه ذره علاقه‌ای که شب عروسی نسبت بهش پیدا کرده بودم تبدیل شده بود به خشم و نفرت. دلم نمیخواست حتی چشمم به چشمش بیفته و از تصور تنها شدن باهاشم لرز میافتاد به جونم. اما خب توی اون شرایط راه دیگه‌ای جز زندگی کردن با اون مرد نداشتم. زودتر از چیزی که فکر می‌کردم جهیزیم به اون خونه آورده شد و تمام کم و کسری‌ها برطرف شد. 2 تا فرش قرمز لاکی کف نشیمن انداخته شد و 2 تا گلیم نازکم توی اتاقا انداختیم. ننه چند تایی بالش برای نشیمن بهم داده بود. و ترنجم در عرض 1-2 روز اندازه‌های پنجره رو گرفت و واسه نشیمن و اتاق پرده دوخت. ماهبانو رو بالشی که خودش دوخته بود و گلدوزی کرده بود و روی تمام بالشا کشید. ننه واسم 2 دست آفتاب لگن و یه رادیو هم روی جهیزیم گذاشته بود که رعنا اونا رو روی تاقچه سالن گذاشت. همه تلاش می‌کردن دلمو گرم کنم به این زندگی. حتی رعنایی که مخالف برگشتن بود. با کامل شدن وسایل خونه کمی حالم بهتر شد، اما فقط کمی. کتابا و وسایلمو توی یکی از اتاقا گذاشتم و ترنج و ماهبانو تو اتاق دیگه توشک سفید رنگ بزرگی انداختن و رسما اون اتاقو به عنوان اتاق خوابمون گذاشتن. تو این مدت هم نه خبری از همه شده بود و نه عماد.
یه هفته طول کشید تا خونمون حاضر شد. اما توی اون یه هفته ننه نذاش آقا جون بفهمه که عمه و عماد حتی یه بارم بهمون سر نزدن. چه رسد که بخوام برای کمک بیان. و هر بار آقا جون سوالی میکرد میگفت همه چی خوبه. مائده خودش هم سر عقل اومده کمک تا وسایلو بچینیم. یه بارم که من به ننه اعتراض کردم که چرا دروغ میگی و بی خود تلاش میکنی عمه رو خوب جلوه بدی، گفت فریما تو قراره یه عمر با این قوم زندگی کنی. عمه زن کینه‌ایه. اگه ما بخوایم دوباره بحث و جدل را بندازیم شاید الان چیزی نگه، اما بعدها که خرش از پل گذشت خونه تو رو میکنه تو شیشه. آقا جونت که تا ابد نمیتونه به خاطر تو با خانواده‌اش در جنگ باشه، پس بهتره جوری وانمود کنیم تا اونم دلخوش باشه که خواهرش سر عقل اومده. اینجوری بحث و دعوا تموم میشه. مائده هم ببینه تو سرت به زندگی خودته و دنبال شر و دعوا نیستی، کم کم سر عقل میاد و کمتر اذیتت میکنه. هرچند حرف ننه رو قبول نداشتم، اما منم دیگه حوصله بحث و دعوای جدیدو نداشتم. 10 روز بعد وقتی خونه حاضر شد و حتی ننه کلی مواد غذایی هم برام تو خونه گذاشته بود، تازه سر و کله عماد و عمه پیدا شد. اومده بودم برای بردن من. موقع رفتن که رسید با دلی خون کلی تو بغل ننه و خواهرام و بیبی جون گریه کردم و در حالی که حتی سری دلم به رفتن نبود پشت سر عمه و عماد برای دومین بار از خونه پدریم بیرون زدم. کل مسیر عمه داشت زیر گوش عماد پش پش میکرد و من ترس اینو داشتم که عمه هنوزم از من کینه داشته باشه و به قول ننه بخواد زهر خودش رو بریزه. جلوی در خونه که رسیدیم عمه در رو باز کرد. عماد اول رفت تو. بعدم عمه اشاره‌ای به من کرد و خودش هم پشت سر من وارد خونه شد. با تعجب نگاش کردم. عین صاحب خونه ها چادرش رو روی بندرخت حیاط انداخت و گفت من میرم یه چیزی برای نهار درست کنم. فریما تو هم بیا کمکم. بی حرف سری تکون دادم و پشت سرش وارد مطبخ شدم. عمه چند تا پیاز و یه چاقو داد دستم. اینو خورد کن تا من برگردم. چشمی گفتم و سرمو گرم کارم کردم. رفت و برگشت عمه که طولانی شد، پیازا رو ول کردم و به سمت نشیمن رفتم. آهسته در نشیمن رو باز کردم و سرکی کشیدم. صدای آروم عمه به گوشم رسید. چطور میتونی بعد اون همه کتکی که از دایید خوردی حالا با دخترش سر یه سفره بشینی؟ هان؟ عماد کلافه بود و رو به عمه میگفت میگی چی کار کنم ننه؟ 2 ماه زندگی منو خراب کردی. به اون دختر بدبخت الکی انگ زدی و بی آبروش کردی. این همه وقتم نذاشتی من یه بار برم بهش سر بزنم. الان چی کار کنم دیگه؟ خب زنمه. میخوام بشینم زندگیمو کنم. عمه با حرص گفت لازم نکرده کاری بکنی. خیر سرم پسر بزرگ کردم عصای دستم بشه. تا هم عین اون آقا بی وفایی. اینو گفت و زد زیر گریه. اما دست باچه شده بود. واسه چی گریه میکنی ننه؟ چشم هرچی شما بگی. اصلا من لال میشم. شما هر کاری به صلاح انجام بده. صدای گریه عمه که بالاتر رفت با غصه در رو بستم و برگشتم تو مطبخ. مشخص بود عمه هنوزم دلش آروم نگرفته و قرار نیست به این زودیا دست از سر من و زندگیم برداره. راهی مطبخ شدم و تون تون غذایی واسه نهار سرهم کردم. سرم به کارم بود که در خونه رو زدن. با عجله به سمت در رفتم. در رو که باز کردم داداش محمدم رو دیدم که 2 تا قابلمه دستش بود. با دیدنش ذوق زده بغلش کردم و گفتم خوش اومدی داداش، بیا تو. محمد خندید. فریما هر کی ندونه فکر میکنه یه سال رفتی خونه شوهرها، همش 2 ساعت نیست اومدی اینجا. یه جوری از دیدن من خوشحال شدی فکر کردم چند سال ندیدی منو. با لبخند تلخی نگاش کردم. نمیدونست توی همون چند ساعت دوری چقدر قصه خورده بودم و چقدر دلم براشون تنگ شده بود. محمد قابلمه‌های بغچه پیش شده رو داد دستم و گفت ننه گفت شاید وقت نکنی غذا درست کنی، واسه همین داد اینا رو برات بیارم. به سختی جلوی گریه‌مو گرفتم و از محمد تشکر کردم. محمد سرکی تو حیاط کشید و گفت همه چی رو به راه آبجی. شوهرت که دیگه حرف اضافه نزده. هان حرفی زد بگو خودم میام به حسابش میرسم. لبخندی به صدایی که تازه داشت گلوف میشد زدم و گفتم نه قربونت برم داداش، خیالت راحت. به ننه هم بگو خیالش بابت من راحت باشه. هرچند که مطمئن بودم هیچ کسی نمیتونه خیالش از بابت من راحت باشه. محمد سری تکون داد و خداحافظی کرد و رفت. خواستم در رو ببندم که صدای عمه به گوشم رسید. کی بود پشت در؟ اینو گفت و با قدمای بلند به سمت در اومد. با یه دست منو پس زد و نگاهی تو کوچه انداخت. و چشمش که به محمد خورد سری تکون داد و گفت فکر کردم با اون مردک قرار مدار گذاشتی. با تعجب نالیدم. چی میگی دمه؟ کدوم مرد؟ پوزخندی زد و در رو بست و قدمی به هم نزدیک شد. فکر کردی تونستی سر ننه آقا چیره بمالی
میتونی منو هم گول بزنی؟ به سختی آب دهنمو قورت دادم. نگی تو رو خدا عمه، زشته. چطور میتونید همچین تهمتی به من بزنید؟ من الان دیگه ناموس پسرتونم. عمه غری به گردنش داد و خم شد و غذاها رو برداشت و همونطور که به سمت مطبخ میرفت گفت بالاخره معلوم میشه من اگر دست تو رو برای همه رو نکنم مائده نیستم. با حرص پا به زمین کوبیدم و پشت سر عمه به مطبخ رفتم. ننه برامون پلو و خورش قیمه فرستاده بود. عمه با غرغر مشغول کشیدن غذا شد و مدام میگفت انگار واسه 2 بچه کوچیک غذا فرستاده. همش 2 کفگیر برنج و 2 دیگه گوشت. با تعجب به سینی برنج و کاسه قیمه‌ای که پر از گوشت بود نگاه انداختم و بدون حرف وسایل سفره رو برداشتم و به سمت نشیمن رفتم. عماد نشسته بود و سرشو با رادیو گرم کرده بود. نگاهی به بیرون انداختم. عمه هنوز نیومده بود. آهسته به عماد نزدیک شدم و با صدای آرومی گفتم خوبی عماد؟ با تعجب نگام کرد. دل خوشی ازش نداشتم، اما باید با سیاست اون رو به سمت خودم میکشوندم. عماد که لبخند منو دید کمی لبش به خنده باز شد. تو خوبی فریما؟ این مدت ندیدمت، خوب آب زیر پوستت افتاده. کمی فاصله‌مو باهاش کم کردم و از عمد موقع گذاشتن بشقابا دستمو رو دستش کشیدم و با ناز گفتم از احوال پرسیای شما آقا عماد. عماد مچ دستمو گرفت و خواست چیزی بگه که در نشیمن باز شد. سری خودمو عقب کشیدم و سرمو پایین انداختم. عمه با سینی برنج وارد نشیمن شد. نگاه بدی به من انداخت و سینی رو گذاشت وسط سفره. اول بشقاب عمادو برداشت و پر کرد و بعد بشقاب خودش رو تا جایی که جا داشت پر کرد و در نهایت به اندازه نصف کفگیر برنج خالی رو برای من گذاشت. عماد نگاهی به بشقاب تقریبا خالی من انداخت و بدون حرف نصف بشقابش رو تو بشقاب من خالی کرد. عمه با حرص نفس عمیقی کشید. چقدر بی‌مزه است. نه نمک داره نه روغن. نکنه ننه‌ات فکر کرده واسه بیبی داره غذا درست میکنه. سعی کردم خوددار باشم و بی حرف مشغول خوردن غذام شدم که الحق از خوشمزگی هیچی کم نداشت. عمه هم یکم غر زد و در نهایت غذاشو خورد. ظرفا رو برداشتم و بردم تو حیاط و مشغول شستنشون شدم. اما مدام دعا می‌کردم عمه قصد موندن نداشته باشه و هر چه زودتر برگرده خونه خودش. توی همون چند ساعت فهمیده بودم عماد ذاتاً آدم بدی نیست و مشکل اصلیش اینه که گوش به فرمان مادرشه و اگه تنها بشیم شاید بتونم اونو به سمت خودم بکشونم. اما عمه قصد رفتن نداشت. ها برعکس انگار اومده بود که بمونه. شب که شد و موقع خواب عماد که دیدم به قصد رفتن نداره گفت ننه میگم کسی تو خونت نیست، یه وقت دزدی چیزی نزنه به خونه. عمه بی خیال گفت نترس، من تو اون خونه جز 4 تیکه لباس چیز دیگه ای ندارم. دزدم اگه بیاد به کاهدون زده. عماد آهانی گفت و بعد از مکسی کوتاه دوباره ادامه داد هوا هم سرده. فکر نکنم این چراغ نفتی برای کل خونه مناسب باشه. احتمالاً امشب باید همه توی اتاق بخوابیم. عمه سری تکون داد. آره والا هوا سرده. همه میریم تو اتاق بزرگه میخوابیم. واقعا نمیفهمیدم هدف عمه از این کارا چیه. اون شب تشکی انداخت کنار تشک ما و کنار ما خوابید. من کنار دیوار، عماد کنار من و عمه کنار عماد خوابیده بود. از وضعیتی که عمه برامون درست کرده بود هم حرصم گرفته بود و هم خندم گرفته بود. عمه فکر میکرد با این کارش من اذیت میشم. خبر نداشت من حاضر بودم حضور اون رو تحمل کنم اما دست عماد بهم نخوره. بیشتر از همه عماد اذیت میشد. چند باری بهم نزدیک شد اما هر بار اشاره‌ای به عمه کردم و بی حرف خودم رو عقب کشیدم. در نهایت وقتی عماد دید نمیتونه کاری بکنه لعنتی زیر لب فرستاد و پشتشو به من کرد و خوابید. ولی من تا خود صبح خواب به چشمم نیومد. فکر و خیال لحظه‌ای دست از سرم بر نمی داشت. نمیدونستم عاقبت این ازدواج به کجا کشیده میشه. هر چی که بود عمه قصد نداشت به این سادگی کوتاه بیاد. نزدیکای صبح بود که بعد از خوندن نماز صبح خوابم برده بود. نمیدونم چقدر خوابم برده بود که با صدای پچ پچ عماد چشم باز کردم. گوشمو تیز کردم. انگار تو نشیمن بودن. آهسته کمی خودمو جلو کشیدم و صدای پرحرص عماد به گوشم رسید. ننه، میخوای به چی برسی؟ با این کارات منو بیشتر از همه اذیت میکنی. آقا جان، خیر سرم زنگ گرفتم. عروسک توی ویترین که نگرفتم. بعد این همه وقت هنوز نتونستم یه شب درست درمون با زنم باشم. اما با طعنه گفت پس اینو بگو. چشمت به زنت خورد همه قول و قرارات یادت رفت. ای خاک بر سر بی دست و پات کنه. اینو گفت و سر زیر گریه. انگار اگه خواب عماد دستش بود. و میونه حقیقاش گفت از پدرت که خیری ندیدم. گفتم پسرم میشه عصای دستم. اما یه روزم منو تو خونه تحمل نکردی. چشمت به زنت افتاد مادری که این همه سال برات زحمت کشیده رو
فراموش کردی و گذاشتی کنار. عماد کلافه چنگی به موهاش زد. اصلا من غلط کردم ننه. گوه خوردم. خوبه؟ بمون همینجا. من غلط کنم بخوام تو رو از خونم بیرون کنم. بی‌حوصله از جام بلند شدم و تشک‌ها رو جمع کردم. و سری لباس عوض کردم و برای شستن دست و صورتم از اتاق بیرون زدم. عمه که منو حاضر و آماده و کیف دستی اخمی کرد و گفت کجا؟ چیتان پیتان کردی؟ کجا بری؟ نگاهی به لباس ساده و بلندم انداختم و گفتم میرم مدرسه عمه جون. عمه با همون اخمایی در هم گفت بی خود بشین سر زندگیت. مگه دختر بچه 7 ساله‌ای که کیف گرفتی دستت بری مدرسه؟ با ناامیدی به عماد نگاه کردم. بلکه کاری بکنه. اما نگاهش رو ازم دزدید و سرش رو گرم صبحونه خوردن کرد. دندونامو به هم فشردم و به سختی لب باز کردم و گفتم عمه یادتون که نرفته. آقا جونم گفت باید اجازه بدید درسمو بخونم. عمه پوزخندی زد. خوب زبونت دراز شده. منم اگر همه پشتم در می اومدن زبونم دراز می شد والا. اما دخ می کرد. ولش کن ننه. بذار بره. عمه از جاش بلند شد. غلط کرده. مگه من مرده باشم که عروسم عین بچه‌ها پاشه بره مدرسه؟ چیه؟ نکنه با اون مرتی که قول و قرار گذاشتی. بهش گفتی امروز میری دیدنش؟ عماد با شنیدن حرف عمه عین جن زده ها از جاش پرید. ننم چی میگه فریما؟ نگاه تندی بهش انداختم و گفتم من چه میدونم؟ از خودش بپرس. من هیچ کاری نکردم که به خاطرش بخوام جواب پس بدم. الانم میرم مدرسه. هیچ کسی هم نمیتونه جلومو بگیره. اینو گفتم و بدون اینکه به عمه مهلت مخالفت بدم چنگی به کیفم زدم و با قدمای بلند از نشیمن بیرون زدم. اونقدر اسوچه بودم که کفشامو تو دستم گرفتم و بدو به سمت در حیاط رفتم. عمه چند قدمی دنبالم اومد و مرتب صدام میزد. اما اهمیتی بهش ندادم و با دست روی نشسته از خونه بیرون زدم. اون روز تو مدرسه اصلا حواسم جمع نبود. نگران بودم. دلاشوبه داشتم. میدونستم وقتی برگردم عمه به خاطر بی اجازه بیرون اومدنم از خونه از خجالتم در میاد. سعید دلداری میداد و میگفت نگران نباش. تا بری خونه احمد یادش رفته. اما من نگران بودم. من عممو بهتر میشناختم تا سعیده. از مدرسه که بیرون زدیم سرم گرم حرف زدن با سعیده بود که کسی اسممو صدا زد. فریما خانم. با تعجب عقب برگشتم. همون آقا معلمه بود. با نگرانی بازوی سعیده رو گرفتم و گفتم فقط همینو کم داشتم. این چرا دست از سر من بر نمیداره؟ آقا معلم چند قدمی جلو اومد. با نگرانی اطرافمو پاییدم. کسی نبود. اما همون چند تا دانش آموزی هم که ما رو با هم میدیدن میتونستن برام دردسر درست کنن. جلوتر اومد. تعظیم کوتاهی کرد و با لبخند گفت سلام عرض کردم خانمای محترم. زیر گوش سعیده گفتم بیا بریم سعیده. من خونه کار دارم. واسه همینم پشتمو کردم تا زودتر از اونجا دور بشم. اما آقا معلم سری چرخید و دوباره مقابلم قرار گرفت. با عصبانیت گفتم دارید واسه من دردسر درست میکنید. خواهش میکنم از اینجا برید. نگاهی به اطراف انداخت. کسی این اطراف نیست. نگران نباشید. فقط میخواستم بدونم مشکلی ندارید. اون خانم دیگه اذیتتون نکرد. دندونام رو هم فشردم. به شما هیچ ارتباطی نداره آقا. میفهمید؟ دست از سر منو زندگیم بردارید. و دیگه جلوی راه من سبز نشید. چون هر بار که شما رو میبینم یه دردسر جدید برام درست میشه. اینو گفتم و دست سعیده رو گرفتم. تا از پیچ کوچه رد بشیم که با عماد چش تو چش شدم. از ترس و وحشت داشتم پس میافتادم. مخصوصاً که آقای معلم هنوز عمادو ندیده بود و نمیدونم چرا دوباره اسم منو صدا زد. قلبم داشت از سینه بیرون میزد. عماد معطل نکرد و با قدمای بلند به سمت آقا معلم رفت و در کسری از ثانیه با هم گلاویز شدن. جیغی از ترس کشیدم و به سمت عماد رفتم. یقه لباسش رو گرفتم و تلاش کردم از اون مرد دورش کنم. هرچند به ازای هر یه مشتی که میکوبید 3 مشت میخورد. اما میترسیدم از سر خشم بلایی سر اون بیاره و درد سر تازه‌ای درست بشه. وقتی دیدم حریفش نمیشم اونقدر جیغ زدم و فریاد کشیدم تا بالاخره سر و کله چند تا از مردای روستا پیدا شد و به هر سختی بود عماد و آقا معلمو از هم جدا کردن. یقه لباس عماد پاره شده بود و خون از دماغ و دهنش روی پیراهنش میریخت. گوشه آستین عمادو گرفتم و با التماس گفتم دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی داستان‌های جذاب عاشقانه. ممنون میشم با لایک کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. تو رو خدا عماد، تو رو جون هر کسی دوست داری ول کن. بیا بریم. عماد با پشت دست خون صورتش رو پاک کرد و رو کرد به معلم. ببین زپرتی، دفعه آخرت باشه جلوی راه زن من سبز میشی. از این به بعد اگه از 100 فرسخیشم رد بشی
میسپرم بچه‌ها کمکم بیان و هممون میریزیم سرت و یه بلایی سرت میاریم که اون سرش ناپیدا. خرفم شدی؟ حمید رضا پوزخندی زد و بی حرف عقب عقب رفت و دور شد. با رفتنش نفس راحتی کشیدم و هولکی از حید خداحافظی کردم و پشت سر عماد به سمت خونه راه افتادم. همش توی راه دعا می‌کردم ماجرا به همینجا ختم بشه. وارد خونه که شدیم عماد بدون هیچ حرفی رفت کنار حوض نشست تا صورتش رو بشوره. منم با عجله به سمت اتاقم رفتم و داشتم لباسامو عوض می‌کردم که در اتاق با ضربه محکمی باز شد و عماد با خشم وارد شد. حالا که صورتش رو شسته بود رد کبودی جای مشت روی صورتش بیشتر مشخص شده بود. با ترس قدمی به عقب برداشتم. عمه هم پشت سرش وارد اتاق شد. نگفتم این دختره با اون بچه مزلف سر و سری داره. کلاتو بنداز بالاتر عماد. اینه اون زن نجیبی که ازش دفاع می‌کردی؟ دیدی صبح بهت چی گفتم نذار بره مدرسه. اما کو گوش شنوا. با وحشت به عماد نگاه کردم. چشماش قرمز شده بود و رگ گردن باد کرده و مشت گره شدهش خبر از خشم عمیقش میداد. به سختی لب زدم. دروغه. به جون آقا جونم که دروغه. به خدا من نمیدونم این آقا معلمه چرا هر دقیقه سر راه من سبز میشه. اما آتیش بیاره مرکه شد. خوبه والا. دفعه اولت که نیست. همه اهل ده تا حالا چندین بار دیدنت که چطور با پسر خوشوبش میکنی و جیک تو جیک میشی. اون وقت با وقاحت تو چشممون نگاه میکنی و میگی دروغه. اتفاقا من واسه همین عمادو فرستادم پیت. گفتم برو برگشتنی خودت از مدرسه برش گردون که یه وقت واسه دیدن این پسره به سرش نزنه. که شکر خدا زد و دست دیگه برای عمادم رو شد. تا یه وقت پسرم فکر نکنه من الکی میگم. با گریه عمه رو نگاه کردم. چرا اینجوری میگی عمه؟ چرا میخوای زندگی پسر خودتو خراب کنی؟ خودت میدونی من. اما حرفم هنوز تموم نشده بود که سوزش بدی توی صورتم پیچید و با سیلی محکمی که عماد به گوشم زد محکم زمین خوردم. با بهت و ناباوری نگاش کردم. خم شد و از موهام منو گرفت و کشیدم بالا. تازه فهمیده بودم این به ظاهر مرد چقدر همبینه. دستم رو روی سرم گذاشتم تا درد کشیدن موهام کمتر بشه. عمه در رو بست و پارچه‌ای به سمت عماد گرفت و با بیرحمی گفت با این دهنشو ببند. بعدم یه جوری بزن که صورتش کبود نشه. سربان قلبم بالا رفته بود. اصلا باور نمی‌کردم این زنی که با بیرحمی این حرفو زده بود همون عمه مائده مهربون من باشه که همیشه قربون صدقم میرفت. عماد بی توجه به تقلای من دهنمو محکم با پارچه‌ای که عمه بهش داده بود بست و دوباره از موهام منو گرفت و کشیدم بالا. عمه که اون حال سار منو دیده بود پوزخندی زد و گفت میدونی من چقدر از دست شوهرم کتک خوردم؟ هر بار به آقات میگفت زبونتو کوتاه کن. بشین سر زندگی تو اونقدر به پر و پای شوهرت نپیچ تا کتک نخوری. میخوام ببینم این نسخه رو برای عزیز دردونه خودشم میپیچه یا چون من بی پدر بودم این حرفو بهم میزد. تقلا میکردم تا خودمو از دستای عماد رها کنم. این مادر و پسر قطعاً دیوانه بودن. وگرنه تلافی کینه 30 سال قبل رو سر من بیچاره در نمی آوردن. مشت اول که خورد توی کتفم تازه فهمیدم تو چه جهنمی اسیر شدم. حالا باز شب عروسی میگفتم اونجور موضوع مهمی پیش اومده. اما الان چی؟ به گناه نکرده چرا این بلا رو سر من می آوردن؟ با دست خواستم پارچه رو از روی دهنم کنار بزنم که عمه با حرص نزدیک شد و دو دستمو محکم گرفت. حریفشون نمی شدم. حریف دو شیطانی که تو دستشون اسیر شده بودم نمی شدم. عماد با مشت و لگد به پهلو و شکمم میکوبید و عمه محکم جفت دستامو گرفته بود و صدای خفه من از اتاقم بیرون نمیرفت. چه برسه به گوش همسایه ها برسه. اونقدر تقلا کردم و دست و پا زدم که عمه خسته شد و بالاخره رهام کرد. سری پارچه رو از روی دهنم کنار زدم و بریده گفتم میدم آقا جونم دمار از روزگارتون در بیاره. حالا ببینی. عماد خم شد و دستشو دور گردنم حلقه کرد و فشاری به گردنم آورد و گفت اول ببین دست آقا جونت بهت میرسه بعد حرف مفت بزن. خودم عقب کشیدم و کمی نفس تازه کردم. عمه کمی بهم نزدیک شد. خودت هم خوب میدونی آقا جونت محال طلاق تو از عماد بگیره. اگر بهش بگیم تهش عمادو گوشمالی میدن و دوباره 4 روز دیگه تو رو پس میفرستن همینجا. اون وقتی که جهنم واقعی رو بهت نشون میدم. این زن انگار خود شیطان بود. شیطانی که تو تمام این مدت خودش رو به عنوان یه عمه مهربون جا زده بود و حالا داشت روی واقعی خودش رو نشون میداد. از شدت درد و بغض حتی نمیتونستم جوابشو بدم. عماد نگاه بدی بهم انداخت. همینجا میمونی تا تکلیفت روشن بشه. بعدم از اتاق زد بیرون.
با رفتنش عمه به هم نزدیک شد. از ترس خودم رو به دیوار چسبوندم و با وحشت نگاش کردم. دستی به صورتم کشید. روز اول عروسیم، روزی که میتونست بهترین روز زندگیم باشه، با کتک سختی که از شوهرم خوردم تبدیل شده بدترین روز عمرم. جوری منو زده بود که تا 10 روز از سر جام نمیتونستم بلند شم. میدونی چرا کتک خوردم؟ چون به گوش شوهرم رسیده بود که یکی دیگر رو میخواستم. چیزی ندیده بود ها. فقط به گوشش رسیده بود. به قول خودش گربه رو دم حجله کشته بود تا دیگه هوس نکنم غلط اضافه کنم. بعد 10 روز رفتم سر وقت آقات. خیر سرش داداشم بود. خانداداشم بود. بعد فوت آقام اون بزرگترم بود. مرد خونمون بود. امید داشتم به حمایتش. رد کبودیا رو نشونش دادم. گفتم این بود اون مردی که مجبورم کردی باهاش سر سفره عقد بشینم. اما میدونی چی بهم گفت؟ گفت زبونتو کوتاه کن مائده. گفت کمتر به پروپای شوهرت بپیچ. گفت اون مرد غیرت داره. البته که وقتی بفهمه زنش یکی دیگر رو میخواسته جوشی میشه. دید کبودیای بدنمو، اما هیچ کاری واسم نکرد. انقدر غیرت نداشت که از خواهرش دفاع کنه. حالا واسه من ناموس شناس شده. من قسم خوردم تاوان تک تک روزای تلخ زندگیم رو از اون بابای بی غیرتت بگیرم. تقاص تک تک عذابام، تک تک تنهاییام و گریه‌هام، بی کسیام. شاید زورم نرسه از خودش انتقام بگیرم، اما از عزیز دردونش که میتونم. تمام این سالها تک تک این روزا من عذاب کشیدم. این کینه رو تو دلم نگه داشتم و نقش بازی کردم تا به وقتش ضربه سنگینی به پدرت بزنم، جوری که تا عمر داره فراموش نکنه. اما اونقدر نزدیکم شده بود که حرم نفساشو احساس میکردم. با ترس و لرز کمی ازش فاصله گرفتم. به حد مرگ ازش میترسیدم. دستشو پشت کمرش زد و با سرخوشی گفت بذار خیالت راحت کنم فریما. آقات هرگز، میفهمی چی میگم، هرگز طلاق تو رو از عماد نمیگیره. از ترس آبروش هرگز این کارو نمیکنه. همونطور که شوهر ماهبانو سرش زنگ گرفت و آقا طلاقشو نگرفت. خیال نکن خواهرت خودش طلاق نخواسته که به خدا خواسته و آقات پشتش نبوده. همونطور که من به بدترین شکل ممکن تو رو بی آبرو کردم، اما آقات حتی اسم طلاق رو هم جلوت نیاورد. من آقاتو بهتر از تو میشناسم. باهاش بزرگ شدم. حاضره بمیره، اما به قول خودش با اسم طلاق عرش خدا رو به لرزه در نیاره. نگاه نکن به روشن فکر بازیاش. دل خوش نکن به محبت‌ها و حمایتاش که پاش بیفته از تمام نامردای روزگار نامردتره. با صدایی که از شدت گریه گرفته بود گفتم دروغ میگی عمه. آقام بفهمه همچین بلایی سرم آوردید تقاصشو ازتون میگیره. به وقتش طلاقم رو هم ازتون میگیره. عمه با صدای بلند خندید. خنده عصبی. اصلا این زن رو نمیشناختم. عجیب بود، اما انگار چهرشم تو این مدت عوض شده بود. خم شد تو صورتم. فریما، دلت میخواد امتحان کنیم ببینیم کدوم یکی از ما آقا تو بهتر میشناسه؟ بدون حرف نگاش کردم. کمر راست کرد. امتحان میکنیم فریما. پاشو همین الان برو خونه آقات. بگو عمه و عماد افتادن به جونم، به حد مرگ کتکم زدن. اصلا بگو طلاق میخوام. هان خوبه؟ آب دهنمو به سختی قورت دادم. دستمو به دیوار گرفتم و از جام بلند شدم. عمه بی حرف نگام میکرد. میترسیدم دوباره کتکم بزنن. آخه بدنم به حدی درد میکرد که جون دوباره کتک خوردن رو نداشتم. آهسته از جلوی عمه رد شدم و از اتاق بیرون زدم. اما توی نشیمن نشسته بود و یه کاسه ماست دستش بود و داشت ماست میخورد. اونقدر بی خیال و بی تفاوت بود که احساس میکردم هیچ اتفاقی نیفتاده و هرچی بوده خواب بدی بوده که من دیدم. اما تا چشمش به من افتاد نگاه بدی بهم انداخت. کدوم گوری میریزنی که؟ لب گزیدم تا دیگه جلوش گریه نکنه. عمه با حالت مسخره‌ای گفت میخواد بره با آقاش شکایت ما رو بکنه. بذار بره تا بفهمه آقاش هیچ کاری براش نمیکنه. اون داداشی که من میشناسم فقط هارت و پورت محضه. عماد که اینو شنید سراسیمه از جا بلند شد. چی میگی واسه خودت ننه؟ بره به دایم بگه تا دوباره با اون حروم لقمه ها بیفتن به جون من و آشولاشم کنن. عمه که تو آستونه‌ای در ایستاده بود کامل از اتاق اومد بیرون و وسط نشیمن ایستاد و دست به سینه نگاه بدی به من انداخت. بذار بره و بفهمه اول و آخرش باید با تو زندگی کنه. هر بار با آقا شکایت کرد مجازات بدتری منتظرشه. معطل نکردم و سری چنگی به چادرم که گوشه نشیمن افتاده بود زدم و از سالن بیرون رفتم. میخواستم برم و با آقا جونم بگم خواهرش عقلشو از دست داده. میخواستم بهش بگم هر جور شده طلاق منو از دفتر بگیره، وگرنه معلوم نیست چه بلایی به سر من میارن. مسیر خونه خودمون تا آقا جونم و راه نرفتم، ندویدم، پرواز کردم
وقتی رسیدم در حیاط رو هم گذاشته بود. وارد خونه که شدم همه جا سوت و کور بود. ننه معمولا نهار آقا جون رو زود میداد و اونم بعد از نهار 2 ساعتی استراحت میکرد. وقتی دیدم کسی توی حیاط نیست به سمت اتاق بیبی جون رفتم. بیدار بود و داشت قرآن میخوند. منو که دید قرآنش رو بست و با نگرانی گفت فریما دست و پاهاتو شستی؟ نه آرومی گفتم و برگشتم تو حیاط. ای کاش دغدغه منم مثل ننه فقط شستن دست و پاهای کسی بود که قرار بود وارد اتاقم بشه. دست و پامو شستم و برگشتم تو اتاقش. کنارش نشستم و با غصه نگاش کردم. بیبی جون. سرشو از روی قرآن بالا آورد و سوالی نگام کرد. بغضم ترکید و میونه گریه هام گفتم میخوام از عماد جدا بشم. اینو که گفتم بیبی جون چشماش گرد شد و با تعجب گفت میخوای چی کار کنی؟ لباسمو بالا زدم تا رد کبودی روی پهلومو ببینه و با گریه نالیدم ببین چی کارم کرده. صد سیاه و کبودم کرده. بیبی جون این مادر و پسر دیوونن. عقلشونو از دست دادن. به خدا که تهش اینا منو میکشن. تو همون خونه هم چالم میکنن و هیچ کسی با خبر نمیشه. بیبی جون با غصه دستی به کبودی پهلوم کشید. از در تو خودم جمع شدم. بیبی جون عمه مائده بدجوری کینه کرده. من مطمئنم تا منو بدبخت نکنه دست بر نمیداره. همش میگه من این بلاها سرم اومده تو هم باید سرت بیاد. من چیکار کنم بیبی؟ بیبی با غصه نگام کرد. چی بگم بیبی؟ اگه با آقات بگی باز بلند میشه لشکر جمع میکنه اون عماد ننه مرده رو کتک میزنه. ولی چه فایده؟ دوباره 4 روز میگذره و عماد میاد منت کشی. تو هم باید پاشی بری سر خونه زندگی دوباره همین آش و همین کاسه. کمی مکث کردم و بعد لب زدم اگر آقام طلاقم رو. بیبی جون حرفمو قطع کرد و نساش کاملش کنم. فریما بیبی اون زمانی که تو شکم زدم و گفتم خواب بد دیدم استخاره گرفتم بد اومده و این وصلت باید به هم بخوره چون از این روزا میترسیدم. چون میدونستم اگه زنش شدی هر اتفاقی هم افتاد دیگه راه برگشتی نداری و طلاق و جدایی توی این روستای کوفتی هیچ معنایی نداره و هیچ مردی توی این ده پیدا نمیشه که به طلاق دخترش یا خواهرش رضایت بده. حتی آقا جون درس خونده تو. اما الان این حرفا چه سودی داره؟ وقتی هیچ کسی اون زمان حرف منو نشنید. وقتی هرچی به مادرت گفتم سکوت پیشه کرد و نذاش منم حرفی به آقا جونت بزنم. حالا هم هیچ راهی نیست بیبی. فکر طلاقو از سرت بیرون کن که آقا دور از جونش از روی جنازه‌ش رد بشی رضایت نمیده طلاق بگیری. اصلا طلاق بگیری که چی بشه؟ که بیای بشینی ور دل ننه آقات. قبلا هم بهت گفتم دوباره هم میگم آخر عاقبت طلاق کلفتی و نوکری خواهرات و زن برادراته تا یه لقمه نون جلوت بندازن و یه جای خواب بهت بدن. پدر مادر که همیشه زنده نیستن. میدونی بیبی اصلا عزت هر زنی به مردشه. مردت نباشه عزت هم نداری. طلاق بگیری مردای نااهل ده دندون طمع تیز میکنن برات. زناشونم نمیذارن از جلوی در خونه هاشون رد بشی. اون وقت این وسط فقط تویی که خونه نشین میشی و عذاب میکشی. بعدش هم الان بری با آقات بگی چی میشه تهش دوباره غیرتش به جوش میاد و میگیره عماد و یه فسک و تک میزنه و این کینه و دشمنی رو روز به روز بیشتر میکنه. دودش هم اول از همه به چشم تو میره. فکرتو کار بنداز فریما. لب ورچیدم. میگی چی کار کنم بیبی جون؟ بمونم زیر دست این مادر و پسر تا عقده هاشون رو سرم خالی کنن؟ اصلا آقام طلاقمو بگیره منو بفرسته شهر درس بخونم. واسه خودم کسی میشم. دیگه محتاج هیچ مرد و نامردیم نیستم. بیبی جون کلافه گفت من فکر میکردم تو از خواهرات عاقل‌تری اما میبینم تو هم لنگه اونایی. فریما خودت خوب میدونی آقا تو رو شهر نمیفرسته. طلاق تو هم نمیگیره. 10 بار دیگه هم عماد و زیر مشت و لگد بگیره بازم برات میگردونه سر زندگیت چون نمیخواد انگشتمای خاص و عام بشه. تو هم به جای اینکه عین عمت کم عقلی کنی و هی حرف بری و بیاری و برای خودت درد سر درست کنی بشین درست زندگی تو بکن. سیاست به خرج بده. شوهرتو بگیر تو مشتت. اون آدمی که من دیدم به شدت دهنبینه. من این موها رو توی آسیاب سفید نکردم. به حرفام خوب گوش کن. بذار حرف تو رو بخونه. کاری کن بهت اعتماد کنه. ول کن این درس و کتاب و مدرسه رو. مگه اینا واسه زندگی میشه مادر؟ حتی شده به حرف شوهرت گوش بده و مدرسه رو بذار کنار. بذار شوهرت بفهمه حرفش واسط مهمه. تو خلوتتون زنیت خرجش کن. تا حرف تو رو بخونه. یه نگاه به ننت بنداز فریما. با همه سادگیش بدون هیچ سوادی ببین چطور آقاتو تو مشتش گرفته. اونم تو دهی که همه مرد سالارن. اما تو خونه شما حرف ننته. درسته به ظاهر آقات یه چیزایی میگه
اما پشت تمام تصمیمات آقات ننت نشسته. رو گرفتم از بیبی جون. کدوم خلوت بیبی؟ اما حتی از خونه ما بیرون نرفته. دیشب تو اتاق ما خوابیده. حتی حاضر نیست یه دقیقه منو با اما تنها بذاره. بیبی جون سر تأسف تکون داد. این که درد بی درمون نیست بیبی. میگم آقات خودش به شکل مناسبی به اون خواهر خیره سرش بفهمونه که برگرده خونه خودش. تا حداقل شبا بتونید یه خلوتی داشته باشید. ببین ننه، این حرفو از من پیرزن بشنو و آویزه یه گوشت کن. مردا 2 تا چیز براشون مهمه. یکی شکم و یکی زیر شکم. به این 2 تا برسی اگه مردت یاغی نباشه پشت در میاد و حامیت میشه. تو هم که هنوز باهاش زندگی نکردی. زندگی که لباس تن نیست امروز تن کنی فردا بگی قوارم نیست. آهی کشیدم و سرمو با این انداختم. میدونستم بیبی جون از خودش همین الان طلاقمو بگیره و برم گردون خونه آقا. چون از همون اولم هیچ دل خوشی از خانواده آقام نداشت. اما پیرزن بدبخت که صاحب اختیار من نبود. کار زیادی هم از دستش بر نمی اومد. واسه همینم منو نصیحت میکرد تا سازش کنم. هرچند حرفاشم زیاد بد نبود. به قولی من هنوز درست حسابی با اما زندگی نکرده بودم. از طرفی با همون چند تا برخوردم فهمیده بودم مردی نیست که نشه باهاش کنار اومد. البته اگه عمه دست از سر زندگیمون برمی داشت. نیم ساعتی کنار بیبی جون نشستم و بعد به توصیه اون بدون اینکه حرفی به خانواده‌ام بزنم چادرمو سرم انداختم و برگشتم خونه خودم. دلخور بودم اما خوب میدونستم راهی جز قبول کردن حرفای بیبی جون ندارم. وارد خونه که شدم تازه یادم اومد از شب قبل هیچی نخوردم. بی صدا رفتم تو مطبخ و نونی برداشتم و لقمه نون پنیر برای خودم گرفتم و همونجا خوردم. داشتم فکر می‌کردم چطوری امادو بکشونم سمت خودم. لقمه‌مو که خوردم چای ریختم و با نقل گذاشتم توی سینی و چند تا نفس عمیق کشیدم و با دردی که هنوز تو بدنم بود راهی نشیمن شدم. اما در رو که باز کردم خبری از عمه و عماد نبود. سینی چای رو گذاشتم تو تاقچه و رفتم تو اتاق. عماد وسط اتاق دراز کشیده بود و چادر منو کشیده بود روی خودش. سرکی به اطراف کشیدم. انگار همه خونه نبود. شاید فکر نمی‌کرد من به این زودی برگردم خونه، واسه همین رفته بود. کنار عماد نشستم و با وجود نفرتی که نسبت بهش پیدا کرده بودم دستم رو روی دستش گذاشتم و آهسته صداش کردم. عماد. چشماشو که باز کرد ناخواسته بغضم شکست و اشک روی گونم نشست. اخماش در هم رفت و گفت چیه؟ رفتی آقا تو خبر کردی بندازی به جون من؟ من که بعدش با تو تنها میشم بالاخره. حرفشو قطع کردم. نه، به آقام چیزی نگفتم. تعجب کرد. چرا نگفتی؟ مگه نرفتی راپورت منو بدی؟ نفس عمیقی کشیدم و کمی خودمو بهش نزدیکتر کردم. واسه چی اینجوری میکنی عماد؟ چرا میخوای زندگیمونو خراب کنی؟ من تو رو دوست دارم. زندگیمونم دوست دارم. دلم میخواد باهات زندگی کنم. یه زندگی راحت و آروم. اما خودت ببین از روز اولی که اومدم خونت چه بلاهایی سرم آوردین. به خدا قسم من با اون مرد هیچ سر و سری ندارم. حتی اسمش هم نمیدونم. اصلا تا وقتی تو هستی چشم من مرد دیگه ای رو نمیبینه. عماد کمی ذوق کرد. اینو از چشماش میفهمیدم و نیمخیز شد و با نیشخندی گفت راستی منو دوست داری فریما؟ سری تکون دادم و با اکراه خودم رو بهش چسبوندم. معلومه که دوستت دارم. از روز اولم دوستت داشتم. اما فرصت نشد بهت بگم. یعنی از روز اول اینقدر بدبختی سرم ریختید که اصلا فرصت نکردم بهت بگم. این حرفا رو که میزدم لحظه به لحظه ذوق توی نگاش بیشتر میشد. عماد این بچه‌ها بود و سری با 2 تا جمله گول میخورد. دستشو دور گردنم حلقه کرد و گونه‌مو بوسید. منم دوستت دارم فریما. منتها زبون درازیت کار دستت میده گاهی. آهی کشیدم. ببخشید. اشتباه از من بوده. دیشبم اونقدر دلم میخواست بهت نزدیک بشم. منتها عمه اینجا بود روم نمیشد. اما سرخوش خندید و دستی لای موهاش برد. امشب میفرستمش بره خونش. کمی خودمو عقب کشیدم. میگم عماد شام چی دوست داری برات درست کنم؟ به هم نزدیک شد و زیر گوشم سمسمه کرد. فقط تو رو دوست دارم فریما خانم. میدونی چند شبه تو حسرت تنها بودم با تو هم. آخ که چقدر عاشقتم. بذار تا ننم نیومده دلی از عزا در بیارم. اینو گفت و فرصتی به هم نداد و دست کشید به بدنم. چشم بستم و از خدا مرگم رو خواستم. بیزار بودم از لمس کردنش اما باید تحمل میکردم. یعنی راه فراری نبود. اول باید عمه رو از میدون به در میکردم، بعد فکری برای نفرت عمیقم میکردم. دستشو که به سمت پیراهنم برد صدای بسته شدن در بلند شد و من از خدا خواسته خودم رو عقب کشیدم و سری لباسم رو مرتب کردم و هل زده گفتم حتما عمه است.
اما سری تکون داد و کلافه گفت ای توف تو این زندگی که نمیذارن 2 دقیقه با تازه عروسمون خلوت کنیم. خیر سرمون عروس دامادیم. بعدم از جاش بلند شد تا بره ببینه عمه‌ست یا نه. منم نفس راحتی کشیدم و خدا رو شکر کردم که خلاص شدم از دستش. اما بعد با خودم گفتم خب تا کی میتونی از دستش در بری؟ تهش که چی؟ تهش که باید قبول کنی زنشی و در قبالش وظایفی داری. بی‌حوصله از جام بلند شدم و خواستم از اتاق برم بیرون که فکری به سرم زد. با بدجنسی تموم 2 تا دکمه بالای پیراهنمو باز کردم و کمی هم موهامو به هم ریختم و وارد نشیمن شدم. عمه تازه وارد نشیمن شده بود که منو دید. همزمان با ورود من عمه هم وارد نشیمن شد و همین که منو دید چشماشو ریز کرد و نگاهی به سر تا پام انداخت. چیه؟ این چه سر و ریختیه؟ آقات راضی شد طلاقتو بگیره؟ دلخور نگاهی به عماد انداختم. اونم که حسابی رگ مردونگی نداشتش باد کرده بود، بادی به قبقب انداخت و گفت فریما نرفته پیش آقاش. عمه پوزخندی زد. میرفتم چیزی عایدش نمیشد. عماد نگاهی به من انداخت. نه بس کن این دعوا و کینه قدیمی رو. داری با این کارا زندگی منم خراب میکنی. طرف حساب تو فقط دایی و فریما نیستن. این وسط زندگی منم داره نابود میشه. من فریما رو دوست دارم. اونم منو دوست داره. تو رو به هر کسی که میپرستی بذار ما زندگیمونو بکنیم. عمه هرسی شد. این دختر تو رو دوست داره؟ خوب خودت دیدی با مرد غریب خلوت کرده. چی میگی واسه خودت ننه؟ کدوم خلوت؟ من وقتی رسیدم شنیدم که فریما داشت به اون مردک میگفت مزاحمش نشه. اما از بس شما تو گوش من خونده بودی توپم پر بود و نمیفهمیدم دارم چی کار میکنم. به سختی جلوی لبخند زدنمو گرفتم. حالا که عماد داشت پشتم در میومد وقتش بود که خودی نشون بدم. نیم نگاهی به عمه انداختم. عمه جون، من دنبال دعوا و جار و جنجال نیستم. میخوام زندگیمو کنم. الانم اگه عماد بگه درس و مدرسه رو بذارم کنار میگم چشم. حرف و نظر عماد واسم از هر چیزی تو دنیا مهمتره. الانم میخوام برم شام مورد علاقه‌شو درست کنم. چون بهش قول دادم. اینو گفتم و با حرص از کنار عمه که مات و مبهوت نگاه میکرد رد شدم. و به وقتی که به عماد رسیدم کمی خودمو بهش نزدیک کردم و لمسش کردم. عماد چشماش برقی زد و خیره شد بهم. لبخندی زدم و چشمکی بهش زدم. و راهی مطبخ شدم. اما به محض خروج از نشیمن قلبم شروع کرد به تون تون زدن. بیزار بودم از خودم و تصمیم عجولانه‌ای که برای ازدواج گرفته بودم. نفرتم از عماد ذره‌ای کم نشده بود. اما بهتر بود باهاش مدارا می‌کردم تا به وقتش راهی برای خلاصیم پیدا می‌شد. مشغول درست کردن شام شدم. بعد از درس خوندن تنها کاری که منو از فکر و خیال رها می‌کرد آشپزی بود و بس. سرم به کارم بود که دستی دور کمرم حلقه شد. اینی از ترس کشیدم و ملاقه از دستم زمین خورد و صدای بدی داد. عماد همون جور که منو صفر در آغوش گرفته بود اخ می‌کرد و گفت چی کار می‌کنی فریما؟ می‌خوای ننمو خبردار کنی بیاد اینجا سر وقتمون؟ سعی کردم نفرت تو چشمامو ازش مخفی کنم. نمیدونم تا چقدر موفق بودم. اما به سمتش برگشتم و لبخند زدم. ببخشید. حواسم به کارم بود. تو هم آروم اومدی. ترسیدم. آروم آروم منو برد و به دیوار چسبوند. با دستی به گونم کشید و گفت واقعا اگه من بگم نری مدرسه نمیری؟ به اجبار گفتم نه، معلومه که نمیرم. تو که مدرسه رفتنو خیلی دوست داشتی. آهی کشیدم و گفتم تو رو بیشتر دوست دارم. دلم نمیخواد کاری بکنم که تو ناراحت بشی. اما سرخوش سرمو بالا گرفت و بوسه‌ای به لبم زد و گفت پس دیگه مدرسه نرو. باشه فریما. با خودم گفتم فریما این مراعات کردن چه سودی بهت میرسونه؟ وقتی میخوان تو رو از رویاها دور کنن چرا باید باهاشون سازش کنی؟ دلم میخواست فریاد بزنم و بگم نمیتونم دست بکشم از مدرسه. بگم عاشق درس خوندنم و هرگز ازش دست نمیکشم. اما برخلاف میلم لبخند زدم و چشم گفتم. اما چشماش برقی زد. امشب ننمو میفرستم بره خونش. لب گزیدم و سعی کردم لرزش بدنمو کنترل کنم و زمزمه کردم اگه نره چی؟ من دلم میخواد خلوت 2 نفره خودمونو داشته باشیم. اینا رو گفتم و دعا میکردم دروغمو از تو چشمام نخونه که خدا رو شکر نخون. و اونقدر خوشخوشانه شده بود که به هم چسبید و گفت عماد نیستم اگه ننمو نفرستم خونه خودش. از بوی تنش حالم داشت به هم میخورد. به بهونه سر زدن به غذا ازش فاصله گرفتم. عماد چند دقیقه اونجا موند و بعد از مطبخ بیرون رفت. با رفتنش نفس عمیقی کشیدم و احساس کردم راه نفسم باز شده. همش با خودم میگفتم تا کی ازش فرار میکنی فریما؟ چجوری میخوای از دست این آدمی که عین کنه بهت چسبیده و حکم شوهرتو داره خلاص شی؟
اصلا راه خلاصی بود و با همین فکر و خیالا غذا رو حاضر کردم و شعله‌ش رو کم کردم. عمه بی خیال نشسته بود و با نخ و سوزن درس لباسش رو میدوخت. عمادم سرش گرم رادیو بود. با ورودم عماد متوجهم شد و سرش رو بالا گرفت. چشمکی زدم و اشاره‌ای به عمه کردم. قبل از ازدواج دلم میخواست رابطم با عمه خوب باشه و اونو جای مادر دومم بدونم. اما بعد از بلاهایی که سرم آورده بود، قسم خورده بودم کاری کنم که پسرش تو صورتش نگاهم نکنه تا بدونه عاقبت ظلم و بی‌آبرو کردن یه خانواده یعنی چی. عماد که متوجه منظور من شد، رادیوشو کنار گذاشت و رو کرد به عمه. ننه. عمه نیم نگاهی بهش انداخت. عماد کمی دست کرد. حس کردم اگه کاری نکنم عماد جرئت نمیکنه حرفی به مادرش بزنه. برای همین بی توجه به چشخوره‌های عمه رفتم کنارش نشستم. جوری که زانوم مماس به زانوش بود. عماد که مشخص بود حالش خرابه رو به عمه گفت. امشب وسایلتو جمع کن، برو خونت. عمه با ناباوری بهش نگاهی کرد. با منی؟ عماد اخماشو در هم کشید و رو به عمه گفت. بله دیگه ننه. پس با دیوارم. خودتون خونه دارید. جمع کنید برید خونتون. عمه نگاه پرغیزشو به من انداخت. چی شد؟ چی تو گوشت خوند که خر شدی؟ بدبخت. این میخواد خامت کنه ازت سواری بگیره. همون کاری که مادرش با خانداداشم کرد. آروم فشاری به دست عماد آوردم و گفتم. عمه جون، به خدا من چیزی به عماد نگفتم. شاید خودش اینجوری دوست داره. عماد که مشخص بود هیچ وقت کسی اینقدر بهش بها نداده، به سختی لبخندشو خورد و رو کرد به عمه. ربطی به فریما نداره ننه. بعدم خونه زندگی تو ول کردی به امان خدا، اومدی اینجا برای دل ما که هی شر بپا کنی. جمع کن برو خونت. چطور واسه دخترات از روز اول جلز و ولز میزدی که خونه سوا داشته باشن؟ اون چند سوایی هم که با مادر شوهراشون بودن دنیا رو با آتیش کشیده بودی. به من که رسید آسمون تپید. سرمو پایین انداختم و به سختی جلوی خندمو گرفتم. عمه که انگار از شدت تعجب نمیتونست دهنشو ببنده همینطور خیره به ما بود. و بالاخره بعد از چند ثانیه سکوت به حرف اومد و با خشم گفت. چشمت به 4 تا چشم ابرو انداختن این دختره خراب افتاد. ننه تو یادت رفت؟ اینو که گفت عماد با خشم از جاش بلند شد و جلوی عمه قد کرد. بفهم چی میگی ننه؟ داری به زن من توهین میکنی. خدا شاهده که فریما از برگ گلم پاکتره. این اراجیفی هم که شما میگید همش از سر حسادته. عمه که آتیش خشمش به شدت شعله‌ور شده بود، پوزخندی زد و دست به سینه با حالت مسخره‌ای گفت. بدبخت. این میخواد ازت سواری بگیره. اینم عین ننه آب زیر کاهشه. میخواد تو رو عین موم بگیره تو دستشو، هر جوری دلش میخواد ازت سواری بگیره. نمیدونم هم چطور اینطوری خامت کرده که نمیفهمی با یارو چقدر جیک تو جیک بوده و هرز میپریده. اما من بهت ثابت میکنم. بعدم قدمی به سمت من برداشت. من نمیذارم پسرمو بکنی نوکر بله قربانگوی خودت. با یه ناراحتی ساختگی سرمو انداختم زیر. عمه جون، عماد شوهر منه. هر حرفی بزنه و هر خواسته از من داشته باشه، من جز چش گفتن چیزی نمیتونم بگم. اصلا هم قصد ندارم بهش بی احترامی کنم و اونو بله قربانگوی خودم کنم. عمه با خش چنگی به چادرش زد و به سمت در نشیمن رفت. اما قبل از بیرون رفتن با گریه‌ای که کاملا مشخص بود تصنعیه، رو کرد به عماد. دست درد نکنه عماد. خوب حق مادرتو کف دستش گذاشتی. خوب مزد این همه سال خون دل خوردنمو دادی. من بدبخت به خاطر شماها از همه چیزم گذشتم. ولی تو تا چشمت به این دختر خورد یادت رفت مادرت چه کارایی که برات نکرده. یادت رفت مادر بدبختت جز تو کسی رو نداره. توی همین مدت کوتاه متوجه شده بودم که همه از چه حربه‌ای استفاده میکنه. با گریه میخواست دوباره اعتماد عمادو به خودش جلب کنه و اونو بکشونه سمت خودش. اینو گفت و از نشیمن بیرون رفت. با رفتنش عماد انگار تازه به خودش اومده باشه، خواست بره دنبالش. که سری رفتم جلوشو بازوشو گرفتم. میگم عماد جان، میخوای تا شام حاضر بشه برم برات چایی بریزم؟ عماد مشت گره کردشو باز کرد و زیر لب لعنتی فرستاد و به سمتم برگشت. نوع نگاهش و حالت چشماش لرز به تنم انداخت. دستم آروم گرفت و با خودش کشوند به سمت اتاق. بعدش فقط درد بود و رنج و عذاب. سخت بود. بودم با مردی که ازش بیزاری از جون دادنم سخت‌تر بود. تظاهر می‌کردم به همراهی باهاش، اما از درون خون گریه می‌کردم. هر بار که لمسم می‌کرد، هر بار که در آغوشم می‌گرفت، من می‌مردم و زنده می‌شدم. دلم می‌خواست چشم ببندم و تمام شه اون همخوابی اجباری. اما کمی که گذشت دیدم عماد با خشم خودش رو عقب کشید. تعجب کرده بودم. نمیدونستم چه اتفاقی افتاده. اما کم کم به خودم اومدم و متوجه خشم و عصبانیتش شدم.
عماد نمیتونست کاری با من کنه. اون مشکل داشت. دچار ضعف بود. واسه همینم اینقدر عصبانی شده بود و زود خودش رو کنار کشیده بود. با ترس سر جام نشستم و زانوهامو تو بغل گرفتم. بی توجه به من چنگی به لباسش زد و بی حرف با قدمای بلند از اتاق بیرون رفت. دروغ چرا؟ دلم براش سوخت. برای مرد ضعیف و وابسته‌ای که همچین ضعفی داشت خیلی دلم سوخته بود و همونجا حس نفرتم نسبت بهش به ترحم تبدیل شد. با گریه لباسمو پوشیدم و راهی مطبخ شدم. ته دلم خوشحال بودم که عماد نمیتونه کاری با هم بکنه و دعا میکردم این ضعفش همیشگی باشه و تا ابد نتونه به حریم من تجاوز کنه. کمی توی مطبخ خودمو سرگرم کردم و بعد برگشتم به نشیمن و یکی از کتابامو برداشتم و شروع کردم به خوندنش که با صدای بسته شدن در حیاط از جا پریدم. سری دستی به صورتم کشیدم و راهی نشیمن شدم. عماد با حالی خراب وارد شد. نیم نگاهی بهم کرد و سرشو پایین انداخت. با عجله جلو رفتم و کتشو از دستش گرفتم. خوش اومدی. شام حاضره. میرم بکشم. و خواستم از کنارش رد بشم که مچ دستمو گرفت. از من بدت میاد. مگه نفریمو؟ لب زدم. نه. چرا باید بدم بیاد؟ به خاطر مشکلی که دارم. سری تکون دادم. نه عماد. من دوستت دارم. بعدم این موضوع ممکنه واسه هر کسی پیش بیاد. حالا انشالله دفعه بعد. اینو که گفتم برق شوق توی چشماش دیدم. اگه تو بهم کمک کنی حالم خوب میشه. به خدا خوب میشم. قول میدم. فقط تو کنارم باش. بهش اطمینان دادم که همیشه کنارش هستم و بعد برای کشیدن شام از نشیمن بیرون زدم. اما در نشیمنو که بستم با حرص زیر لب گفتم به گور خودم بخندم اگه بخوام به تو کمک کنم. ته دلم خوشحال بودم. خوشحال از اینکه اون اینطور ضعفی داره. ولی از یه طرفم نگران بودم که نکنه این ضعف دائمی نباشه و گذرا باشه. شام رو کشیدم و خوشحال از اینکه تونستم عمه رو از خونه بیرون کنم کنار عماد نشستم و بعد از مدت‌ها با خیال راحت غذامو خوردم. فردای اون روز صبح زود از خواب بیدار شدم. به عادت همیشه که صبح زود بیدار می‌شدم و می‌رفتم مدرسه با شوق خواستم برم وسایلمو آماده کنم که یاد قولی افتادم که به عماد داده بودم. تو دلم لعنتی به عماد و عمه فرستادم و با لبای ورچیده روی دوشک نشستم و سرمو روی زانوم گذاشتم. عماد هنوزم کنارم خواب بود. خدا رو شکر شب گذشته‌ام کاری به کارم نداشت. تو فکر و خیالای خودم غرق بودم که با صدای عماد از جا پریدم. واسه چی تو لکی؟ با غصه نگاش کردم. به شوق مدرسه از جا بلند شدم اما یادم اومد نمیتونم برم. اینو گفتم و آهی از ته دل کشیدم و از جا بلند شدم. تا پاشی من میرم برات صبونه حاضر کنم. اما در رو که باز کردم عماد با تردید گفت درس خوندن رو خیلی دوست داری فریما؟ سری به نشونه مثبت تکون دادم. مکسی کرد و بعد از چند لحظه گفت اگه اینقدر درس خوندن رو دوست داری میتونی بری مدرسه. با شوق نگاش کردم. انگشتشو به نشونه تهدید به سمتم گرفت. فقط حواست باشه. دست از پا خطا کنی یا یه بار دیگه ببینم اون مردی که این مزلف داره باهات حرف میزنه نمیذارم بری مدرسه. فهمیدی؟ این آخرین اخطار فریما. با ذوقی که سعی میکردم پنهونش کنم نگاش کردم. قول میدم عماد. قول میدم دست از پا خطا نکنم. ممنونم. برم صبونه رو حاضر کنم که مدرسم دیر میشه. از فردا هم هر شب نهار رو حاضر میکنم که ظهر یه وقت اگه نرسیدم بی غذا نمونی. نهار امروزم سعی میکنم زودتر برگردم که تا تو نرسیدی حاضر باشه. عماد چنگی توی موهاش زد. نهار میرم پیش ننم. از دستم دلخوره. دیشب تا صبح نتونستم درست بخوابم. اونقدر از اینکه قرار بود دوباره به مدرسه برم خوشحال بودم که اصلا برام مهم نبود عماد قراره دوباره پیش عمه بره. واسه همینم چشمی گفتم و با عجله رفتم تا صبونه عماد آماده کنم. و لباس پوشیدم و راهی مدرسه شدم. همش ترس اینو داشتم که آقا معلم دوباره صد راهم بشه و برام دردسر تازه‌ای درست کنه. برای همین وقتی رسیدم مدرسه سعیده رو کشوندم جای خلوتی و گفتم سعیده یه کاری باید برام کنی. سعیده سوالی نگام کرد. میخوام به اون آقا معلمه از طرف من یه پیغام برسونی. بهش بگو تحت هیچ شرایطی صد راه من نشه. حتی برای سلام علیک کردن. بهش بگو و قول ازش بگیر که برام دردسر درست نکنه. عماد به سختی راضی شده بیام مدرسه. اگه خطایی ازم ببینه باید فاتحه درس و مدرسه رو واسه همیشه بخونم. سعیده قبول کرد و قول داد تو اولین فرصت پیغاممو به آقا معلم برسونه. سر ظهر بود که برگشتم خونه. عماد هنوز نیومده بود. رو زمینای پدرش کار میکرد و در کنارش با ماشین داماد بزرگشون از شهر جنس می آورد.
و به مغازه‌های ده میفروخت. بعد از عوض کردن لباسام رفتم تو مطبخ. میخواستم ناهاری سرهم کنم که سر و کله عماد پیدا شد. منو که تو مطبخ دید دست انداخت دور کمرم و زیر گوشم سمسمه کرد. وقتی داری آشپزی میکنی خواستنی‌تر میشی. به سختی لبخندی زدم. دعا میکردم دست برداره از سرم. اما عماد قصد نداشت راحتم بذاره و توی همون مطبخ اومد سر وقتم. اما بازم مثل همون شب قبل نتونست به خواسته دلش برسه و با عصبانیت بلند شد و با کف دست محکم به پیشونیش کوبید و زمزمه کرد. نمیدونم چه مرگمه. لب گزیدم و آهسته لباسمو مرتب کردم. روم نمیشد در مورد مشکلش سوالی بپرسم. اما سعی کردم خجالتو بذارم کنار و بعد از کمی دست کردن آهسته پرسیدم. میگم بهتر نیست بری پیش طبیب؟ اینو که گفتم نگاه بدی بهم انداخت. برم طبیب؟ مگه مشکلم چیه که بخوام برم طبیب؟ هان؟ ترسیده تو خودم جمع شدم. نه، مشکلی نیست. فقط من خواستم کمکی کرده باشم. اینو که گفتم اخ میکرد و از جا بلند شد. به جای این مزخرفات خودت هم یکم همکاری کن. چیه این ماس میمونی؟ به خاطر همینه که من نمیتونم دیگه. عماد یه جوری حرف میزد که انگار من مقصر این ماجرا بودم. اینا رو که گفت سری لباسشو مرتب کرد و از مطبخ زد بیرون و بعد از توی حیاط با صدای بلندی گفت برو حاضر شو میریم پیش ننم. آهی کشیدم و از جام بلند شدم. زیر غذامو خاموش کردم و از مطبخ زدم بیرون. دلم نمیخواست برم خونه عمه. اما بعد از اجازه‌ای که عماد برای درس خوندن بهم داده بود ترجیح میدادم زیاد باهاش بحث نکنم و دل به دلش بدم. عماد که انگار از قبل برنامه رفتن به خونه مادرشو داشت، یه مقدار خوراکی خریده بود که اونا رو برداشتیم و راهی خونه عمه شدیم. افسانه بزرگترین نوه عمه بود و حدوداً 6 سالیش میشد. ما رو که دید لبخندی به پهنای صورت زد و با صدای بلندی گفت ننه مائده، دایی اومده. همراه عماد وارد خونه شدیم. اما قبل از این که بریم تو عماد بازوی منو گرفت و گفت دهن به دهن ننم نمیذاری یا؟ با تعجب گفتم من که کاری به عمه ندارم. اگه چیزی هم بگه چشم، به احترام تو جوابشو نمیدم. هر بار که به عماد چشم میگفتم و بهش بها میدادم عین بچه‌ها ذوق میکرد و خوشحال میشد. منم احساس میکردم کم کم داره رگ خوابش دستم میاد. همراهش وارد اتاق عمه شدم. عمه روی تشک دراز کشیده بود و چشماشو رو هم گذاشته بود و صدای ناله ساختگیش کل اتاقو گرفته بود. 2 دختراشم کنارش نشسته بودن. عماد هر زده خریدار رو روی زمین گذاشت و رفت داخل و جلوی تشک عمه نشست و با نگرانی گفت ننه، چی شده ننه؟ بعدم رو کرد به خواهرش. چی شده؟ چرا ناله میکنه؟ چه بلایی سرش اومده؟ سمیرا بی حوصله از جا بلند شد. نمیدونم والا داداش. از دیشب ما رو کشونده اینجا، یه ریز داره گریه میکنه و فریما رو نفرین میکنه. تو بگو چی کارش کردید که به این حال و روز افتاده؟ سمیه خواهر کوچیکتر عماد اشاره‌ای به من کرد تا از اتاق بیرون برم. سمیه بازومو گرفت و منو کشون توی حیاط و آهسته گفت کاش نمی اومدی. الان باز ببینه تو اینجایی جنجال جدید به پا میکنه فریما. با نگرانی گفتم به خدا من کارش نداشتم سمیه. عماد خودش. سمیه نذاشت حرفم تموم بشه. میدونم فریما، من درکت میکنم. خودمم تازه عروس بودم و میدونم که دوست دارید مستقل باشید و تنها باشید. اما تو رو خدا هوای ننه رو هم داشته باشید. من میدونم ننم چقدر عذابت داده، اما به خدا دست خودش نیست. دیشب یه لحظه نفرینت میکرد، یه لحظه میگفت فریما هم حق داره. هر کی جای اون بود منو از خونش بیرون میکرد. اصلا نمیدونم چرا اینجوری میکنه. به خاطر یه کینه قدیمی هم خودش رو اذیت میکنه هم شما رو. آهی کشیدم و خواستم حرفی بزنم که سمیرا وارد حیاط شد و نگاه چپ چپی بهم انداخت. میذاشتی 2 روز بگذره بعد ننمو از خونت بیرون میکردی. جوابشو ندادم. سمیه اما در جوابش گفت بس سمیرا، تو رو خدا ول کن. تو که خودت خوب میدونی فریما این وسط بی تقصیره. هرچی که هست زیر سر ننه خودشه. ترجیح دادم سکوت کنم و حرفی نزنم. سمیرا هم سکوت منو دید، رو ترش کرد و راهی مطبخ شد و از اونجا سمیه رو صدا زد. سمیه بوسه‌ای به گونم زد. به دل نگیر. سمیرا خیلی وابسته ننست. خودت که میدونی. همین وابستگی هم باعث شده چشمش کور بشه و حقیقت رو نبینه. بغض راه گلومو بسته بود و فقط تونستم به زور یه لبخند روی لبم بنشونم. از موقعی که یادم میاد همیشه سمیه بهتر بود. اون موقع ها که عمه خودشو خوب نشون میداد من همیشه میگفتم سمیه به عمه رفته.
واسه همینم اینقدر خوب و مهربونه. سمیه که رفت تو مطبخ منم پشت سرش راه افتادم. اما کنار در مطبخ که رسیدم متوجه شدم دارن با هم حرف میزنن. واسه همین داخل نرفتم و پشت در گوشامو تیز کردم. صدای سمیرا خیلی واضح به گوش میرسید. واسه چی از این دختره غربتی طرفداری میکنی؟ سمیه با صدای آرومی گفت حالا دادم نسنی، من میشنوم. بعدم فریما چه گناهی کرده؟ خودت که بهتر میدونی. ننه از دایی کینه داشت. وگرنه همون اول کار میرفت دختر خاله محتاج واسه عماد میگرفت. خاله محتاجم از خداش بود و دو دستی دخترش رو تقدیم میکرد. اما رفت سراغ فریمای بیچاره. با اینکه میدونست ممکنه دایی دست رد به سینش بزنه، اما حاضر بود هر تحقیری رو تحمل کنه، اما شانسش رو امتحان کنه. بلکه از این طریق بتونه انتقام گذشته ها رو از دایی بگیره. سمیرا، ننه کینه چشمشو کور کرده. من و تو که نباید بشیم این اون. سمیرا با حرص گفت نخیر سمیه خانم، اونجوری هم که فکر میکنی فریما بیچاره نیست. اتفاقا حسابی هم آب زیر کاست. وگرنه عماد که جونش بود و ننه اونو از خونش بیرون نمیکرد. الانم من خودم یه سر دارم 1000 سودا. حوصله ندارم هی هر روز اینا با هم بحث کنن و من از خونه زندگیم آواره بشم. بعدم بخوام به خانواده شوهرم جواب پس بدم. همینطور که گوشم پی حرفای این دوتا خواهر بود، با صدای داد و بیداد عمه از جا پریدم. داد میزد و منو نفرین میکرد و آرزوی مرگمو میکرد و میگفت پسرشو چیز خور کردم و عین ننم جادوگرم. اولش از حرفاش ناراحت شدم، اما بعد که صدای عمادو شنیدم که داره پشتم در میاد کمی خیالم راحت شد و همونجا تو حیاط نشستم. چند دقیقه عماد و عمه با هم بحث کردن و بعد عماد با حرص از اتاق بیرون زد و با صدای بلندی گفت من دیگه پامو تو این خونه نمیذارم ننه. سمیرا سراسیمه جلو اومد. چی میگی واسه خودت داداش؟ مگه ما خودمون خونه زندگی نداریم که هر روز ننه خبرمون کنه و بی خودشو به مریضی بزنه؟ والا من که دیگه نمیتونم زندگیمو ول کنم بیام بشینم ور دل ننه. یا با خودت ببرش یا خودت برگرد اینجا. عماد لگدی به فرغونه کنار در زد. به من چه؟ وقتی اینقدر به سن من توهین میکنه من واسه چی باید ازش مراقبت کنم؟ بعدم ننه از من سر حال تره. اما نمیخواد قبول کنه که من زن گرفتم و زندگی تشکیل دادم. تا همین چند وقت قبل خودش خونه منو تو شیشه کرده بود که بیا برو زن بگیر. حالا میگه برو زن تو طلاق بده. مگه من عروسک دستشم که هر کاری گفت بگم چشم؟ واسه اولین بار از ته دل آرزو کردم که ای کاش عماد به حرف عمه گوش بده و منو طلاق بده. عماد با خش رو گرفت از خواهرش و گفت تو هم اگه خیلی به فکر زندگیت هستی دیگه نیا اینجا. نگرانم نباش. ننه هیچ چیش نیست. این بازی‌ها عین همون بازیای قبل از عقد منه. بعدم اشاره‌ای به من کرد تا همراهش بشم. سرسری از سمیرا و سمیه خداحافظی کردم و پشت سر عماد از خونه عمه زدم بیرون. عماد مدام داشت زیر لب با خودش حرف میزد. منم دیگه چیزی ازش نپرسیدم و چیزی نگفتم، چون اون چیزی که باید رو از زبون خودش شنیده بودم. اما ازش خواسته بود منو طلاق بده و واسه همینم عماد اینقدر به هم ریخته بود. وقتی رسیدیم خونه از دور محمدو دیدم که جلوی در ایستاده و بی‌حوصله داره اطرافشو نگاه میکنه. قدممو تند کردم و جلو رفتم. با دیدنم سلام کرد و گفت میدونی از که اینجا مابجی؟ لبخندی زدم و گفتم ببخشید داداش، رفته بودیم جایی. چی کار داری؟ بیا بریم تو. محمد سری تکون داد. هیچی، ننه گفت بیام اینجا بهت بگم امشب واسه شام خونه ما دعوتید، حتما بیاید. عمادم که ایستاده بود تشکر کرد و بی‌حوصله درو باز کرد و رفت داخل. محمد اشاره‌ای بهش کرد و آهسته گفت چش بودی؟ شونه‌ای بالا انداختم. ولش کن، بیا بریم تو. نه، باید برم خونه، نهار نخوردم. اصرار کردم بیا داخل با ما غذا بخوره، اما قبول نکرد و خیلی زود رفت. اون روز تا شب از خوشحالی رو پا بند نبودم. عمادم کمی به هم ریخته بود اما حرف خاصی نمیزد. غذاشو که خورد همونجا گرفت خوابید. شب که شد لباس مناسبی پوشیدم و چروک پیراهن و شلوار عمادو با کتری داغ گرفتم و براش بردم. اخماش از ظهر بیشتر تو هم رفته بود، اما مخالفتی با رفتنمون نمی‌کرد و منم حرفی نمی‌زدم. بالاخره راهی خونه آقا جونم شدیم. وارد که شدیم با استقبال گرم ننه و بیبی جون روبرو شدم. انتظار داشتم خواهرامم باشن، اما ننه گفت آقا جونت با عماد کار داره، نخواسته خون شلوغ بشه و فردا شب دوباره قراره مهمونی بدن و این بار همه رو دعوت کنن. وقت شام که شد رفتم کمک ننه تا وسایل سفره رو حاضر کنم. عمادم با فاصله از آقا جون نشسته بود و با اخمایی در هم سرش پایین بود. همش میترسیدم بینشون بحثی پیش بیاد،
مخصوصاً که عماد خیلی سرد با همه برخورد کرد. اما برخلاف انتظارم شام توی سکوت خورده شد. ننه سنگ تموم گذاشته بود و مدام حواسش به عماد بود که چیزی کم و کس نداشته باشه. جوری که کم کم اخم عماد باز شد و چند باری هم از ننه تشکر کرد. بعد شام تازه سینی چای رو جلوی آقا جونم گذاشته بودم که آقا جون گلویی صاف کرد. زندگیتون چطوره بابا؟ نیم نگاهی به عماد انداختم. اگه میدونستم که با گفتن ای به عماد آقا جونم پشتم رو میگیره و طلاقم رو از عماد میگیره، لحظه‌ای شک نمی‌کردم و همه چیز رو میگفتم. اما گفتن من دردی ازم دوا نمی‌کرد. طلاق تو روستای ما وحشتناک‌ترین اتفاق ممکن بود. و اینطوری که توی این مدت متوجه شده بودم، هیچ دختری اجازه طلاق نداشت. حتی اگر دختر مردی شبیه به آقا جون من که درس خونده و به ظاهر روشنفکر بود. واسه همین زیر لب زمزمه کردم: به لطف شما خوبه آقا جون. سایتون همیشه بالا سرمون باشه انشالله. آقا جون با لبخند سری تکون داد. عماد، دایی جان، از زندگی راضی هستی؟ مشکلی نداری؟ کار و بارت چطوره؟ عماد که دوباره اخماش تو هم رفته بود به سردی گفت: خوبه دایی، به لطف شما. آقا جون که مشخص بود در صدد دلجویی بر اومده با محبت ادامه داد: عماد جان، تو هم این پسر خودمی. اول از همه خواهرزادمی، بعدم دامادمی و دختر عزیز کردم و بهت سپردم. هرچی تو گذشته ها بوده رو فراموش کن و بچسب زندگیت. عماد به تلخی گفت: گذشته رو که نمیشه فراموش کرد دایی. انگار یادتون رفته. آقا جون اومد جوابی به عماد بده که به خودم اومدم و برای اینکه بحث عوض بشه سری بلند شدم و سینی چای رو گرفتم جلوی آقا جون. اما اصلا حواسم نبود که کمی آستین لباسم بالا رفته و رد کبودی دور مچم مشخصه. و تا اومدم متوجه شدم و خواستم آستینمو پایین بکشم، آقا جون متوجه رد کبودی شد. با تعجب سینیو از دستم گرفت و رو زمین گذاشت. بعدم مچ دستمو تو دستش گرفت و گفت: این چیه فریما؟ سری دستمو عقب کشیدم. چیزی نیست آقا جون. خوردم به دیوار. آقا جون اخ میکرد. دستتو بده ببینم. با ترس دستمو جلو بردم. آقا جون آستینمو کامل بالا زد و نگاهی به رد کبودی دو دستم انداخت و با خشم گفت: این چیه فریما؟ کار کیه؟ و نگاه بدی به عماد انداخت و دوباره پرسید: مگه نمیشنوی چی میگم؟ میگم کار کیه؟ جای دست عمه بود. رد انگشتاش روی مچ سفید دستم مونده بود. لب گزیدم و سرمو پایین انداختم. آقا جون صداشو بالا برد: بهت میگم کار کیه؟ چرا ساکت شدی؟ خواستم جوابشو بدم که عماد با قلدری گفت: کار من خاندایی. اینو که گفت خشم آقا جون بیشتر شد. دست منو رها کرد و از جاش بلند شد. عمادم به حالت دفاعی از جاش بلند شد. ننه که شرایطو دید سری بلند شد و روبروی آقا جون ایستاد و با التماس گفت: آقا، زن و شوهرن. بینشون مشکلی هست، خودشون برطرفش میکنن. شما ببخشید. آقا جون با حرص مادرمو کناری زد. این همه سال زن منی، شده یه بار انگشت من بهت بخوره؟ بحث و دعوا بین زن و شوهر هست. اگه نباشه عجیبه. اما کتک. بچه منو بی کس و کار گیر آوردی، بی غیرت. اما دست به سینه با خون سردی گفت: تاوان خطایی که کرده رو اینجوری داده دایی. من شوهرشم، اختیاردارشم. اینو که گفت آقا جون از حرص قرمز شد و تا ما به خودمون بیایم به سمت عماد حمله ور شد و مشت محکمی به صورتش کوبید. اشک روی گونم نشست. بازوی آقا جونو گرفتم و با التماس گفتم: آقا جون، تو رو خدا نکنید. هرچی هم من و ننه تلاش می‌کردیم تا آقا جون عقب بکشیم، حریفش نمی‌شدیم. در نهایت بعد از چند تا مشت و سیلی که نثار عماد کرد، آقا جون دستی به لباسش کشید و کمی عقب‌تر رفت. با حرص نفس میزد و رگ گردنش بیرون زده بود. انگشتشو به نشونه تهدید به سمت عماد گرفت و با صدای گرفته‌ای گفت: سری قبل بهت گفتم، انگار به گوشت نرفت. قلم میکنم دستی رو که روی دخترم بلند بشه. دیگه مثل سری قبل از این کار آقا جون خوشحال نبودم و دلم خنک نشد. چون میدونستم آقا جون فقط در همین حد پشت منه که عمادو گوشمالی بده. آخه مگه عماد بچه بود که با گوشمالی درست بشه و بترسه؟ اونم زمانی که میدونست هر چی بشه تهش من مجبورم سر زندگیم با اون بمونم و طلاق و جدایی در کار نیست. با گریه نگاهی به عماد انداختم. لباسش به هم ریخته بود و صورتش قرمز شده بود. میدونستم تاوان این کتک‌ها رو من باید پس بدم. عماد با کینه نگاهی به آقا جون انداخت و خطاب به من گفت: بپوش بریم فریما. آقا جون اما ساکت نمون. حواست باشه عماد. انگشتت به فریما بخوره از هستی ساقطت میکنم. دلم میخواسته هم باز کنم و بگم لازم نیست اونو از هستی ساقط کنی. منو از اون جهنم خلاص کن. پدر باش و حامیم باش
تا خلاص شم از این زندگی اجباری حال به هم زن. اما سکوت کردم و با گریه چادرم رو سرم انداختم و وقتی سکوت آقا جون رو دیدم به اجبار پشت سر عماد از نشیمن بیرون زدم. صدای دلخور ننه به گوشم رسید که داشت آقا جون رو سرزنش میکرد. کار درست نبود آقا. عماد داماد توه. الان پاره تن ما زیر دستشه. به جای اینکه مراعات کنی و دلشو به دست بیاری، بدتر جوشیش کردی تا دوباره بیفته به جون این دختر بدبخت. پاتون کردم و به سمت عماد رفتم. و دیگه نشیدم که آقا جون در جواب ننه چی گفت. عماد جوری تون راه میرفت که باید دنبالش میدویدم تا بهش برسم. جلوی در خونه که رسیدیم در رو باز کرد و با اخم رو کرد به من. گم شو داخل. بی حرف رفتم داخل. انتظار داشتم خودشم بیاد. اما در رو محکم بست و رفت. با رفتنش خیالم راحت شد. با خودم گفتم میره و کمی آرومتر میشه. اینجوری وقتی برگشت دیگه کاری به کار من نداره. اما نمیدونستم اینا همش فکر و خیالات خام منه. چند ساعتی گذشته بود و هنوز سر و کله عماد پیدا نشده بود. جا رو پهن کردم و دراز کشیدم. و دعا میکردم عماد وقتی میگرده آروم شده باشه. و از اجازه‌ای که برای مدرسه رفتم بهم داده پشیمون نشده باشه. از آقا جون دلخور بودم. اگه بنا به حمایت کردم بود نباید میذاش من برگردم. باید دستمو میگرفت و نگه هم میداشت تو خونش. باید طلاقمو از عماد میگرفت تا به قول خودش دستش دیگه به دخترش نخوره. با همین فکر و خیالات خوابم برده بود. تو خواب و بیداری بودم که با شنیدن صدای بسته شدن در به خودم اومدم. اما سری خودمو جمع جور کردم و چشممو محکم روی هم گذاشتم. به امید اینکه عماد فکر کنه خوابمو کاری به کارم نداشته باشه. و اگه عصبانی هم هست تا صبح فروکش کنه. در اتاق که باز شد ضربان قلبم بالا رفت. دستمو مشت کردم و تمام تلاشمو کردم تا تکون نخورم. اما با حس کشیده شدن موهای سرم آخی گفتم و دستمو روی سرم گذاشتم. عماد با عادت همیشه‌اش منو از موهام گرفت و سرمو کشید بالا. تو تاریک و روشنی چراغ نفتی که توی حیاط بود چهره پر از خشم عمادو دیدم. دهنش بوی بدی میداد و معلوم بود که زهرماری خورده. و رد کبودی روی صورتش رو توی تاریکی هم میشد دید. به سختی آب دهنمو قورت دادم. داری چی کار میکنی عماد؟ خواب بودم. منو کشید سمت خودش و زیر گوشم نجوا کرد. از عمد سینه تو بالا زدی مگه نه؟ از من بدت میاد میدونم. میخوای سر به تنم نباشه. با حقه گفتم به خدا از عمد نبود. دست از سرم بردار. موهامو کندی. لبخند معناداری زد و به شدت هلم داد. زمین خوردم و با گریه تو خودم جمع شدم. عماد با قدمای بلند از اتاق رفت بیرون. اما طولی نکشید که برگشت. با دیدن چاقویی که توی دستش بود جیغی از ترس کشیدم و عقب رفتم. مست کرده بود و انگار عقلشو از دست داده بود. به هم نزدیک شد. با ترس خودمو به دیوار چسبوندم. دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.